در سایه جنگل‌های سرسبز و رودخونه‌های پیچ در پیچ، یک هیولا در کمین بود. اطراف رودی به نام رودخونه سبز یک قاتل سریالی شکار خودش رو تعقیب می‌کرد و ردی از ویرونی و خرابی رو پشت سر می‌ذاشت. با من همراه باشید تا با دنیای پرپیچ و خم قتل‌های رودخونه سبز بیشتر آشنا شیم. وقتتون بخیر. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده های جنایی رو براتون بررسی میکنم. ما هر قسمت میریم سراغ یک داستان جنایی واقعی و به تمام جزئیاتش با هم دیگه میپردازیم. اگر محتوای جنایی رو دوست دارید میتونید همین الان از زیر همین ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید. قبل از شروع پرونده یک نکته بسیار مهم رو بهتون بگم. اسامی در این پرونده خیلی زیاده. واقعا زیاده و من تمام تلاشم رو کردم جوری براتون داستان رو بگم که به خاطر این اسامی زیاد گیج نشید. خب این به این معناست که من مجبورم بعضی از اسامی رو حذف کنم، چون واقعا اگر بخوام وان بای وان تمام اسمها رو بگم فکر میکنم همه گیج شید. خواستم این رو بیان کنم که نگفتن برخی از اسامی به معنای بی احترامی به قربانیان نیست. بریم به 15 آگوست سال 1982 و با یک آقایی آشناشیم به نام رابرت. رابرت 41 ساله بود و مثل هر روز رفته بود توی قایقش بشینه تا مشغول ماهیگیری بشه. لوکیشنی که رابرت داشت توش ماهیگیری میکرد یک رودی بود که معروف بود به رودخانه سبز و چون این رودخونه یکی از لوکیشن‌های اصلی توی این پرونده است، یک مقدار میخوام از این رودخونه بیشتر براتون توضیح بدم. این رودخونه توی ایالت واشنگتن توی آمریکاست که امتداد یک آبشاره. این آبشار وقتی میریزه پایین باعث خرد شدن سنگ‌ها میشه. این سنگ‌ها با جریان آب وارد رودخونه میشن و رنگ آب رو به سبز و یا شیری تبدیل میکنن. یکی دیگه از دلایل سبز بودن این رودخونه جلبک‌های مخصوصی هست که داخلش وجود دارن. رابرت همیشه در طول هفته و ماه می اومد اونجا برای ماهیگیری و منطقه رو خیلی خوب میشناخت، اما نمیدونست که این بار تجربهش از ماهیگیری قرار متفاوت باشه. رابرت همینطوری که توی اون رود در حال ماهیگیری بود، توجهش به 2 آقای دیگه جلب میشه که کنار رود وایساده بودن و زل زده بودن به رودخونه. یکی از اون آقاها جوان بود، یکی دیگهشون میان سال بود. دلیل اینکه توجه رابرت جلب میشه این بودش که این 2 نفر چوب ماهیگیری دستشون نبود. پس چی کار میکردن دم رودخونه؟ واسه چی وایساده بودن؟ فریاد میزنه بهشون، میگه چیزی شده، چیزی نظرتون رو جلب کرده و چرا اینجا وایسادین، منتظر چیزی هستین؟ اون آقاها میگن که نه، توی آب یه چیزی داریم میبینیم، احتمالاً یه تیکه درختی، چوبی، چیزیه که توی آب شناوره. رابرت میره نزدیک اون جسم و توی آبهای زلال رودخونه نگاهش به 2 چشم باز میفته. صورت یک زن سیاه پوست جوون درست زیر سطح آب شناور بود و بدنش با جریان آب تکون میخورد. رابرت با این باور که اوکی ممکنه یک مانکن باشه، یک مانکن ترسناکی که چشاش اینطوری بازه، سعی کرد با میله‌ای که دستش بود بهش بزنه، اما به طور تصادفی قایق واژگون میشه و خودش هم میافته توی رودخونه. در جریان افتادنش توی رودخونه دستاش میخوره به این مانکن، نام به اصطلاح، و وحشت میکنه، چون جنس مانکن پلاستیکی نبود بلکه بدن یک زن مرده بود. چند ثانیه بعد اون جسد شناور دیگه ای رو از یه زن سیاه پوست نیمه برهنه توی آب میبینه که غوطه‌ور بود. وحشت زده شنا میکنه، از آب میاد بیرون، میره به سمت خشکی به امید اینکه بتونه نیروی پلیس رو خبر کنه و یا کمک بگیره. یه ذره که میدوه جلوتر با یک آقایی برخورد میکنه. این آقا با کودکانش اومده بودن برای 2 چرخ سواری. بهشون میگه چه کشف وحشتناکی کرده و این آقا میره تا نیروی پلیس رو بیاره به صحنه. یک افسری میاد، باور نمیکرد
چیزی که شنیده درسته. میاد میره توی آب، از دور که نگاه میکرد با خودش فکر میکرد این مانکنه، این مرد رابرت توهم زده. میره توی آب و وقتی دست میزنه این اجساد رو میبینه نه واقعا مانکن نیست، اینا جسدن. خیلی وحشت میکنه و به سرعت مأمورهای حوزه جنایی رو خبر میکنه تا کل اون منطقه تبدیل بشه به کرایم سین و کشف کنن که این اجساد متعلق به چه کسانی هستن، اصلا توی این آب چی کار میکنن. بعد از چند دقیقه نیروهای کمکی پلیس به محل میرسن، محل رو میبندن برای جستجو کردن به امید اینکه بتونن شواهد بیشتری رو پیدا کنن. در حین جستجو یک کاراگاه یک کشف وحشتناک دیگه ای میکنه. یک جسد سومی رو پیدا میکنه. جسد دختر جوونی که نیمه برهنه بود. برخلاف 2 دختر دیگه، این یکی دختر توی آب نبود و توی یک منطقه علفزاری افتاده بود، کمتر از 30 فوتی جایی که قربانی‌های دیگه توی آب دراز کشیده بودن. معلوم بود که این دختر هم بر اثر خفگی جونش رو از دست داده. دور گردن این دختر یک شلوار آبی گره زده شده بود و همچنین علائم مبارزه رو نشون میداد. معلوم بود که با قاتلش به شدت درگیر شده، چون روی دستا و پاهاش آثار کبودی وجود داشت. جسد متعلق به یک دختر 16 ساله‌ای بود به نام اوپال میلز. حدس نیروی پلیس و پزشکی قانونی این بود که اون کمتر از 24 ساعته که به قتل رسیده. اجساد رو میبرن به پزشکی قانونی برای بررسی و معاینه بیشتر و رئیس پزشکی قانونی میگه که بله 100% هر 3 زن بر اثر خفگی جون خودشون رو از دست دادن و ما هم بریم ببینیم 2 جسد دیگه متعلق به چه کسانی هستن. یکی از این جسدها متعلق به مارسیا چپمن 31 ساله بود و اون یکی متعلق به سینتیای 17 ساله. اما فقط کشف 3 جسد توی اون منطقه و آثار خفگی نبود که خیلی عجیب بود. وضعیت جسدها واقعا وحشتناک بود. توی واژن هر 2 جسدهایی که توی آب پیدا شده بودن، سنگ‌های هرمی شکل فرو رفته بود. مشخص بود که قاتل این سنگ‌ها رو داخل واژنشون فرو کرده، چون همینطوری یک سنگ خودش نمیتونه داخل واژن یک کسی فرو بره و احتمالاً منطقه پشتش این بوده که اجساد سنگین شن و توی آب فرو برن، اما خب اونقدر این سنگا نتونسته بوده وزن اجساد رو سنگین کنه که به داخل آب کشیده شن. مارسیا مادر 2 فرزند بود که 2 هفته قبل ناپدید شده بود. پزشک میگه بیشتر از 1 هفته است که مرده و خب احتمالاً همون موقعی که گزارش مفقودی مارسیا داده شده بود به قتل رسیده بود. همینطور علائم تجزیه توی مارسیا خیلی داشت سریع اتفاق میافتاد، اما در حدی نبود که نتونن جسدش رو شناسایی کنن. حالا میخوام یه چیز عجیبتر بهتون بگم. این 3 جسد تنها جسدهایی نبودن که داخل آب و یا اطراف رودخونه سبز پیدا شده بودن. چند روز قبل جسد زنی به نام دبرا بانر پیدا شده بود تو همون منطقه. جسد برهنه بود و به یک چوب بزرگ گیر کرده بود. دبرا هم به شدت آثار خفگی روی جسدش وجود داشت. بریم یه ذره عقب‌تر به 1 ماه قبل که دوباره یک جسد دیگه پیدا شده بود به نام وندی لی کافلین. وندی هم خفه شده بود و جسدش توی رودخونه سبز شناور بود. دوباره 6 ماه عقب‌تر یک جسد دیگه چند مایل دورتر از اون رودخونه توی یک زمین خشک پیدا شده بود. جسد زنی به نام لین ویلکاکس. حالا قطعاً براتون عجیبه که چرا اگر چندین هفته و چندین ماه پیش 3 جسد توی همون مناطق پیدا شده، پلیس اصلا این موضوع رو جدی نگرفته. به خاطر اینکه پلیس تا قبل از کشف این 3 جسد با هم توی یک روز فکر نمی‌کرد که خیلی چیز مهمی باشه. فکر میکرد این قتل‌ها رندومن، چون گفتیم 2 توی آب بودن، یکیشون اطراف اون رودخونه و اینکه یک فاصله زمانی بینشون بود. هر 3 توی یک روز پیدا نشده بودن. پلیس حالتی بود که حالا اینا سکس ورکر هستن یا شاید درگیر اعتیاد بودن، اووردوز کردن و حالا جسدشون توی اون منطقه پیدا شده. اما وقتی اون روز 3 جسد دیگه همزمان توی رودخونه پیدا شد و داره به پلیس میگه که توی 6 ماه 6 جسد پیدا شده در این 6 ماه اخیر، پس دیگه الان نمیشه گفت اتفاقی بوده و یکی عادی زده و یکی نمیدونم اینجوری بوده و داستان براش درست کرد. قطعا یک قاتل زنجیره‌ای توی این منطقه مشغول به کاره.
پلیس میدونست قبل از ناپدید شدن زنای دیگه باید هر چه زودتر این پرونده رو حل کنه و قاتل رو پیدا کنه. یک گروه ویژه از کاراگاه‌ها برای تحقیق در مورد قتل‌های رودخونه سبز تشکیل شد. این بزرگترین گروه پلیس بود بعد از قتل‌هایی که تد باندی انجام داده بود. و البته این رو هم باید ذکر کنم، تایم زیادی از قتل‌های تد باندی نگذشته. در این پرونده، در این بازه زمانی که ما هستیم، تد باندی رو تازه دستگیر کردن و توی زندانه. حالا در حالی که پلیس خیالش راحته، اوکی بالاخره ما یک قاتل زنجیره‌ای بزرگ رو گرفتیم و شهر توی آرامشه، یک قاتل زنجیره‌ای دیگه مشغول به کار شده. 2 تا از بهترین کاراگاه‌ها رو گذاشتن برای رهبری این گروه. از 3 تا قاتل زنجیره‌ای دیگه که توی زندان بودن کمک گرفتن به امید اینکه بتونن این قاتل رو پیدا کنن که اتفاقاً یکی از این قاتلین تد باندی معروف بود. تد باندی هم میاد به پلیس کمک میکنه تا شاید بتونن قاتل رودخونه سبز رو پیدا کنن. اما اگر صادقانه بخوام بگم، توی این مرحله تد باندی بیشتر با پلیس بازی میکرد، خیلی کمک نمیکرد. درسته پلیس تحقیقات بسیار بزرگ و گسترده‌ای رو آغاز کرده، اما این رو باید مد نظر داشته باشیم که خیلی وضعیت این تحقیقات آشفته و به هم ریخته بود. توی یک زمان نسبتاً کوتاهی یک عالمه اطلاعات هجوم آورده به سمت پلیس که داره میگه 6 تا جسد وجود داره و یک قاتل زنجیره‌ای جدید داره توی این منطقه کار میکنه. این رو هم باید در نظر داشته باشیم. ما داریم از دهه‌هایی صحبت میکنیم که پلیس مثل الان یک دیتابیس خیلی مرتب و منظم نداره، نمیتونن همه چیز رو وارد سیستم و کامپیوتر کنن و همینطور این که توی تمام این 6 تا قتلی که اتفاق افتاده اصلا پرونده ها رو جدی نگرفته بودن. اگر اعلام مفقودی شده بود پلیس جدی نگرفته بود، چون اصلا فکر نمی‌کردن دوباره یک قاتل زنجیره‌ای داره فعالیت میکنه، داره کار میکنه. با شاهدی نرفته بودن صحبت کنن. تمام جزئیاتی که ممکن بود در این پرونده ها به درد پلیس بخوره نادید گرفته شده بود و الان که بهش نیاز داشتن این جزئیات وجود نداشت. در واقع انقدر وضعیت پلیس آشفته بود، نمیدونستن از کجا باید شروع کنن، چی کار باید بکنن، چطوری به یک قاتلی برسن که هیچ مشخصات و نشونه‌ای هم ازش ندارن، که توی یک آگهی اعلام میکنن اگر افرادی هستن که دوست دارن به نیروی پلیس در رابطه با این قتل ها کمک کنن میتونن متقاضی شن و کمک داوطلبانه انجام بدن. به هر حال در جریان این تحقیقات 2 تا چیز رو میفهمن. یکی این که این 6 تا مقتول ما هم سکس ورکر بودن و همین که همدیگر رو میشناختن. خب این یعنی چی؟ یعنی سکس ورکر هایی بودن که همشون توی یک منطقه کار میکردن. آمار میگیرن، اون منطقه رو پیدا میکنن، میرن تا کل اون منطقه رو جستجو کنن، با تمام سکس ورکرها صحبت کنن، با تمام معامله‌گرهای سکس صحبت کنن و این منطقه یک منطقه گسترده و معروفی بود که خیلی سکس ورکرها دم خیابون وای میستادن و افرادی که دلشون میخواست سکس داشته باشن، سکس خریداری کنن، با ماشین میومدن تو اون خیابونا و با سکس ورکرها آشنا میشدن و یک مبلغی پرداخت میکردن و مابقی ماجرا. از خیابون 139 تا 272 اسم خیابون ها بود که یک مسافت بزرگیه. پلیس ها باید با سکس ورکرها و بقیه شاهدین صحبت میکردن. اما خب یک مشکلی وجود داشت، اونم این که خیلی از سکس ورکرها دوست نداشتن با پلیس همکاری کنن، از پلیس خوششون نمی اومد، از پلیس میترسیدن، بارها توسط پلیس مورد آزار و اذیت قرار گرفته بودن و به هزاران دلیل دلشون نمیخواست با پلیس همکاری داشته باشن. به هر حال یکی از این سکس ورکرها تصمیم میگیره با پلیس صحبت کنه، یک حرف مهمی به پلیس میزنه. میگه که چند وقت پیش یک آقایی به نام جورج اومد و گفت که من مشتری هستم، من پول میدم که تو من سکس کنی. و وقتی که داشتیم با هم حرف میزدیم توی صحبتاش گفتش که من اون کسی هستم که باعث و بانی تجاوزها و قتلهای رودخونه سبزم. خب این اظهار خیلی چیز مهمیه دیگه. پلیس بلافاصله مشخصات این شخصی که اسمش جورج بود رو پیدا میکنه، میرن دستگیرش میکنن و
متاسفانه بعد از بازجویی‌های بیشتر می‌بینن که نه، این آدم نمیتونسته قاتل باشه، هیچ ارتباطی با قتل‌ها نداره و مدارک قابل قبولی وجود داره که نشون میده اصلا زمانی که قتل‌ها داشته اتفاق میافتاده توی اون خط زمانی این آدم یا خارج از شهر بوده یا با شاهدین دیده شده. پس در نهایت این جورج رو مجبور میشن آزاد کنن و مجدد تحقیقاتشون رو از سر بگیرن. توی چند روز آینده 2 تا سکس ورکر دیگه میان به پلیس میگن یک آقایی که سوار وانت آبی و یکی دیگه‌شون هم میگه یک آقایی که سوار سوار وانت سفید بود ما رو دزدید و به ما تجاوز کرد و حتی تلاش داشت که ما رو بکشه. اما اطلاعاتشون در همین حد بود. قیافه اون آدم رو خیلی خوب یادشون نبود، حالا به دلیل اینکه شاید یک مقدار مواد مصرف کرده بودن یا درانک بودن یا شب بود، شماره پلاک ماشین رو برنداشته بودن و پلیس هم خیلی این اظهارات رو جدی نمیگیره تا اینکه یک گزارش تجاوز دیگه به دست پلیس میرسه به اسم خانومی به اسم سوزان ویدمارک که این گزارش مهم بود. سوزان 21 سالش بود و من از اینجا به بعد دارم وقایع رو از زبون سوزان تعریف میکنم. میگه که یک آقای میان سالی که یه وانت سفید که طرحهای آبی روش داشت اومد یه روز سمت من و به هم پیشنهاد داد که بیا با هم رابطه جنسی داشته باشیم. من قبول کردم، سوار ماشینش شدم و به محض اینکه سوار شدم یک اسلحه سمت من گرفت، به من گفت صدات در نمیاد، تکون نمیخوری، هر کاری میگم رو گوش میکنی. و همینطوری که اسلحه رو به سمت من گرفته بود به سمت یک هایوی بزرگراهی در حال رانندگی بود. انتهای این هایوی میخوره به یک جاده متروکه، میرسیم به جاده خیلی خلوت، ماشین رو خاموش میکنه و همونجا شروع میکنه به من تجاوز کردن و این تجاوز یک تجاوز بسیار خشونت آمیز بود، همراه با فشار خیلی زیاد، همراه با کتک داشت این تجاوز رو انجام میداد. بعد از اینکه تجاوز تموم میشه به من اجازه میده که لباسامو تنم کنم، به زور منو سوار ماشین میکنه و مشغول رانندگی میشه. همچنان تفنگشو سمتم گرفته بود و در حالی که داشت رانندگی میکرد به من گفت که میدونی چه کسایی قتل‌های رودخونه سبز رو انجام داده؟ من انجام دادم. میدونی الان دارم کجا میبرمت؟ میخوام ببرمت تو همون محوطه و خلاصت کنم. میگه که من خیلی ترسیده بودم، احساس میکردم زندگیم دیگه به پایان رسیده و هیچ امیدی نداشتم تا اینکه خوشبختانه توی جاده به یک ترافیکی میخوریم. یه ترافیکی درست شده بود توی اون جاده و من از اون ترافیک استفاده میکنم، در ماشین رو باز میکنم، پا میذارم به فرار. چون که خیلی شلوغ بود و مردم داشتن میدیدن، این آقا نمیتونست شلیک کنه و نمیتونستش که بیاد دنبال من. اما فقط این اطلاعات نبود که برای پلیس خیلی مفید بود. خب شبیه این اطلاعات رو که 2 تا سکس ورکر دیگه هم قبلا به پلیس داده بودن و پلیس اینطوری بود که اوکی، خیلی به درد ما نمیخوره، چون حالا ما چجوری پس بتونیم این قاتل رو پیدا کنیم؟ هزار وانت سفید یا آبی توی این شهر وجود داره. این اطلاعات متفاوتی که گفتم سوزان داده و از بقیه متفاوتش میکرد چی بود؟ سوزان تونسته بود بخشی از پلاک این وانت رو حفظ کنه و به پلیس بده. درسته که کامل نبود، درسته که یه بخشیش بود، اما همین هم به از هیچی. یک حادثه مشابه دیگه هم چند روز بعد اتفاق میافته. یک خانومی به اسم دبرا که 15 سالش بود میاد دقیقاً همین چیزها رو تعریف میکنه. میگه که من مورد تجاوز جنسی قرار گرفتم و داستان از چه قرار بوده. میگه من داشتم کنار یک بزرگراهی راه میرفتم، یه آقایی که سوار یه وانت آبی و سفید بود به من نزدیک شد، به من پیشنهاد داد که بیا سوار ماشین شو، من میرسونمت به مقصد. و به محض اینکه من سوار شدم اسلحه‌ش رو در آورد، گرفت به سمت من، همون حرف‌هایی که به شخص قبلی زده بود، صدات در نمیاد، رانندگی میکنه، میره سمت یک جنگلی، من از ماشین پیاده میشم، دستبند میزنه به من و شروع میکنه خیلی خشن به من تجاوز کردن. اما ما با هم درگیر میشیم و من میتونم که توی جنگل فرار کنم و خودم رو گم و گور کنم. روی بدن دبرا هم پر از آثار کبودی و زخم بود و مشخص بود که یک دعوای مفصلی، درگیری شدیدی با یکی داشته.
خب الان یک الگوی یکسانی وجود داره که این الگوها، این اظهارات میتونه همه رو به قتل‌های گرین ریور یا همون رودخونه سبز مرتبط کنه. کاراگاه‌ها تصمیم گرفتن که این وانت رو پیدا کنن. اما خب خیلی کار سختی بود. چه اطلاعاتی داشتن؟ رنگ وانت و یه شماره پلاک نصفه. چند هفته بعد مظنون بعدی رو دستگیر میکنن. یک آقایی بود به نام چارلز کلارک که قصاب گوشت بود، یه وانت آبی و سفید داشت توی جاده رانندگی میکرد که پلیس متوجه ماشینش میشه و نگهش میداره. تو همون گشتنهای اولیه توی ماشینش میفهمن که چارلز 2 اسلحه داره. خب چارلز خیلی مظنون مناسبی بود برای پلیس. اول از همه این که قصاب بود، بعدم این که وانت آبی و سفید داشت، مورد آخرم این که 2 اسلحه توی ماشینش بود. دقیقاً با تمام اظهاراتی که سکس ورکرها داده بودن یکسان بود و میتونست همین قاتل زنجیره‌ای باشه. اما برای اینکه بیشتر مطمئن شن، عکس گواهینامه رانندگی چارلز و چند تا گواهینامه دیگه که داشتن از مثلا افراد خلافکار دیگه که حالا توی زندان بودن، این چند تا رو با هم میذارن کنار هم، به هر 2 از این خانم ها نشون میدن. قاطی این عکس‌ها هر دوشون به عکس چارلز اشاره میکنن. میگن بله همین آدم بود. خب الان دیگه 100% پلیس مهاجم رو شناسایی کرده و چارلز مظنون درستیه. میرن که خونه چارلز رو هم بگردن. توی خونش هم یه سری اسلحه پیدا میکنن، چاقو پیدا میکنن که خب البته پیدا شدن چاقو خیلی دور از عقل نبود چون گفتیم قصاب بود و میان که باهاش صحبت کنن، بازجویی کنن به امید اینکه اعتراف کنه به قتل‌ها. چارلز توی بازجویی‌ها اعتراف میکنه که بله من کسی بودم که به این 2 زن حمله کردم، اما من قاتل گرین ریور نیستم. پلیس خیلی چارلز رو تحت فشار قرار میداد، اما چارلز به قتل‌ها اعتراف نمی‌کرد. یه چیزی هم با الگوی قتل‌های اون رودخونه سبز جور در نمی‌اومد. اونم این بود که چارلز به قربانی‌هاش حمله کرده بود، بهشون تجاوز کرده بود و در آخر هم حالا یا انقدر دست و پا چلفتی بود که این قربانی ها تونسته بودن فرار کنن و یا اینکه خودش اجازه داده بود قربانی ها فرار کنن. این الگوی قاتل گرین ریور نیست. اون نمیذاره که قربانی هاش بتونن راحت فرار کنن و از دستش در برن. به هر حال پلیس بیشتر تحقیق میکنه و متوجه میشه که اصلا اون زمانی که این قتل ها داشته اتفاق می افتاد، چارلز به خاطر کارش از شهر خارج شده بود، مثلا رفته بود توی شهرهای اطراف تا یه سری محصول و گوشت و اینا ببره. پس دیگه 100% مشخص بود که چارلز یک شخص متجاوز هست، حمله کرده، خشونت به خرج داده، اما قاتل سریالی پرونده امروز ما نیست. ولی یه موضوعی هست، پلیسا دلشون نمیخواست این حرف رو باور کنن. نمیخواستن باور کنن که چارلز اون قاتل سریالی نیست و میندازنش زندان. نه به اتهام قتل، به اتهام همین تجاوزهایی که کرده بودش، اما خیلی زوم بودن که نه ما مطمئنیم این آدم قاتله و ما دلایلش رو پیدا میکنیم. همینطوری که چارلز توی زندانه داره دوران محکومیت خودش رو سپری میکنه و پلیس هم به شدت دنبال اینه که قتل‌ها رو بندازه گردن چارلز، یک گزارش مفقودی دیگه اتفاق میفته. مری بریجیت 19 ساله در حین پیاده روی یه روز ناپدید شده بود. مری بیشتر از 8 ماه بود که باردار بود، یعنی دمدمای دیگه زایمانش بود و نزدیک یک موتلی ناپدید شده بود. این موتل کجا بود؟ این موتل دقیقاً تو همون خیابونی بود که پاتوق اصلی سکس ورکرها بود. سکس ورکرهایی که خیلی هاشون تا به الان توی این پرونده جسدشون پیدا شده و یا مفقود شدن. میشه گفت سکس ورکرهایی که قربانی قاتل گرین ریور هستن. وضعیت خیلی خرابه. پلیس ذره‌ای به قاتل نزدیک نشده و الان جوری شده که هر گزارش مفقودی تن و بدن پلیس ها رو میلرزونه، چون ممکنه اون زن قربانی قاتل سریالی رود سبز باشه. و اینجا توی این پوینت هم متوجه میشن که نه، واقعا ما باید چارلز رو رها کنیم. متجاوزه، بله، حمله کرده، بله، اما اون قاتل ما نیست. چون اگر قاتل بود باز یک مفقودی دیگه به وجود نمی اومد، چون این آدم که الان توی زندانه.
مظنون‌های زیادی پیدا می‌کنن، از جمله یکی از مردایی که به صورت داوطلبانه گفته بود که من میام روی پرونده‌ها با شما کار کنم. یادتونه عقب‌تر گفتیم پلیس یه سری نیروی داوطلب استخدام می‌کنه. این آقا یکی از همون نیروها بود و یک آقای دیگه‌ای که 44 سالش بود و راننده تاکسی بود. این دو نفر مظنون اصلی پلیسن. پلیس میارتشون، شدیداً و سخت باهاشون بازجویی انجام میده، ولی خب این دو نفر میگفتن که نه، ما شخص قاتل نیستیم. حالا چرا انقدر پلیس نگران بود؟ چون دوباره تقریباً 14 روز پیش، یک هفته پیش، گزارش مفقودی 2 تا دختر دیگه به پلیس داده شده بود. 2 تا دختر 16 ساله به نام کیس و تری. خانواده کیس و تری معتقد بودن که نه، دخترهای ما سکس ورکر نیستن، هیچ مفقودیشون هیچ ربطی به این قتل‌های رودخونه سبز نداره، اما تمام اطرافیان میگفتن که بارها و بارها کیس و تری رو دیدن که در حال روسپیگری بودن. پس این احتمال وجود داره که کیس و تری از قربانی‌های قاتل گرین ریور شده باشن. الان انقدر پرونده حساس شده که پای FBI هم اومده وسط و FBI یه سری مشخصاتی از قاتل طراحی کرده که بر اساس این مشخصاتش این راننده تاکسی خیلی شبیه بود. یعنی این راننده تاکسی مطابقت داشت با مشخصاتی که جان داگلاس که مأمور FBI بود تعیین کرده بود. حالا این مأمور FBI چه نظریه‌ای داشت؟ این مشخصات چیا بود؟ میگه که قاتل گرین ریور یک مرد میان سالیه با اعتماد به نفس بسیار بالا، بسیار جسوره و به احتمال زیاد صحنه‌های قتل رو داره تکرار میکنه تا جنایات رو بتونه توی ذهنش زنده نگه داره و یا بازسازی بشه این صحنه‌ها مدام براش. قاتل احتمال خیلی زیاد با منطقه آشناه و اعتقادات مذهبی عمیق هم داره. به این مشخصات دقت کنید، ما کار داریم جلوتر با این مشخصات. خب اون راننده تاکسی که دستگیر کرده بودن تقریبا این مشخصات رو داشت. میان سال بود، یه مقدار گستاخ بود و آدم خیلی مذهبی بود. منطقه رو خیلی خوب میشناخت چون خط کاریش توی همون منطقه بود اصلا. و حالا چرا به اون یکی آقا مشکوک شده بودن؟ اون آقایی که اومده بود همکاری کنه با نیروی پلیس، چون این شخص، این کارآگاه FBI، این جان داگلاس گفته بودش که توی مشخصاتش احتمال خیلی زیاد قاتل ما خیلی هم علاقه داره به کار پلیس، خیلی از موش و گربه بازی ها خوشش میاد، خیلی از تحقیقات پلیس خوشش میاد و حتی شاید وقتی که پلیس رفته سر صحنه های قتل این قاتل از دور وایساده و نگاه کرده. پس این قاتل اصلا میتونه بخشی از نیروی پلیس هم باشه. خب توی تمام کسایی که داشتن برای پلیس داوطلبانه کار میکردن، چه کسی به این مشخصات نزدیک بود؟ همون آقایی که اومده بود داوطلبانه. من میگم همون آقا چون اسمش رو ذکر نکردن. این آقا هم میان سال بود، خب اومده بود توی نیروی پلیس کار کنه، منطقه رو خیلی خوب میشناخت و اتفاقاً باورهای مذهبی خیلی عمیقی هم داشت و نسبت به افرادی که داشتن برای نیروی پلیس کار میکردن، شهامت و جسارتش وقتی صحنه‌های قتل رو میدید بالاتر بود. مثلا خیلی‌ها اونجوری بودن که تا عکس‌های کرایم سین رو میدیدن حالشون بد میشد و میگفتن ما دیگه نمیتونیم همکاری کنیم، اما این آقا اینطوری نبود. واسه همین این دو نفر شده بودن مظنون‌های اصلی پلیس. خب هیچ کدوم از این دو نفر که به قتل اعتراف نکردن و پلیس هم هیچ مدرکی بر علیهشون نداره، فقط بر اساس یک سری مشخصاتی که حدس میزنن ممکنه قاتل رود سبز داشته باشه که نمیتونن این دو نفر رو دستگیر کنن، رهاشون میکنن. اما کل زمستون سال 82 پلیس این دو نفر رو شدیداً تحت نظر داشت، مخصوصاً اون آقای راننده تاکسی. بعد از این در نظر داشتن بین این دو نفر، راننده تاکسی رو نگه میدارن به عنوان مظنون، اون یکی آقا رو میذارن کنار و بالاخره یه روز این راننده تاکسی رو به خاطر یکی از بلیط‌های پارکینگی که پرداخت نکرده بود دستگیر میکنن، چون که خب گفتم بهتون هیچ مدرک محکم دیگه‌ای نداشتن ازش در ارتباط با قتل که بتونن مجدد بکشوننش برای بازجویی. یه بارم که آلردی باش بازجویی کرده بودن دیگه، نمیتونستن دوبار بدون مدرک این کار رو انجام بدن، چون این آقا میتونست ازشون شکایت کنه. حالا دلیل اصلی که این راننده تاکسی رو نگه داشته بودن و اون یکی آقا رو گذاشتن کنار توی این چند ماه
تحقیقات چی بود؟ این بودش که این راننده تاکسی 5 تا قربانی‌ها رو میشناخت، هر 5 تا از قربانی‌ها رو سوار ماشین کرده بود و توی یک مقصدی پیاده کرده بود، حالا به گفته خودش و شاهدین. ولی خب یک چیزی رو هم ما باید در نظر بگیریم، طرف راننده تاکسی اون خطه و این خیلی طبیعیه که افراد زیادی رو ببینه. در حالی که پلیس همچنان در تلاش از زبون این راننده تاکسی حرف بکشه بیرون، ما برسیم به 26 سپتامبر سال 82. پلیس یک جسد جدید پیدا میکنه. جسد متعلق به یک سکس ورکر 17 ساله بود به نام جیزل لورن. اندام جیزل در حال تجزیه شدن بود و بیشتر از 2 ماه پیش اعلام مفقودیش رو به پلیس داده بودند تا اینکه یه دوچرخه سوار جسد برهنش رو نزدیک یکی از خونه‌های متروک کنار یک فرودگاه بین‌المللی اونجا بود پیدا میکنه. جیزل توسط یه جفت جوراب سیاه مردونه خفه شده بود و جالب اینجاست که موقع ناپدید شدنش موهاش بلاند بود، اما وقتی که بدنش رو پیدا کردن موهاش سیاه شده بود. میدونید یه حالتی که انگار موهاش توسط قاتل رنگ شده. درسته که جسدش دقیقاً کنار همون رودخونه بدنام ما توی این پرونده پیدا نشده، اما پلیس معتقد بود که جیزل هم قربانی همین قاتل گرین ریور ماست. چرا پلیس این نظریه رو داشت؟ چون دقیقاً الگوی این قتل شبیه بود به قتل‌های زنجیره‌ای که کنار اون رود اتفاق میافتاد و همینطور شاید دلیل اینکه قاتل موهای جیزل رو مشکی کرده بود این بودش که دلش میخواست جیزل به رنگ زنان رنگین پوست بشه، شکل اونا بشه. بین سپتامبر 1982 تا اپریل 1983 تقریباً 4 تا زن دیگه ناپدید شدن. اکثر این زنان بین 15 تا 23 سال بودن، همه‌شون سکس ورکر بودن، سکس ورکرهای مطرح و شناخته شده‌ای هم بودن که تو همون منطقه، تو همون خیابون در رفت و آمد بودن. یکی از این مفقودی‌ها برای پلیس بیشتر از همه مورد توجه بود. چرا؟ الان بهتون میگم. دختری به نام ماری مالور. ماری سکس ورکر بود و دوست پسرش یک حرفی به پلیس میزنه. میگه که من همون روزی قبل از اینکه ماری مفقود شه دیدمش که در حال صحبت کردن با یکی از مشتریاش بود. این مشتریش یک وانت تیره رنگی داشت و خب داشتن با هم حرف میزدن که احتمالاً با ماری سکس کنه. تو کدوم خیابون بودن؟ تو همون خیابون معروف سکس ورکرها. دوست پسرش در ادامه میگه که من ماری رو دیدم، قبل از اینکه بخوان دور بشن سری رفتم سراغشون. حالا معلوم نیست، مشخص نیست سر چه موضوعی با ماری و اون آقا با هم درگیر شدن. این که میگم مشخص نیست سر چه موضوعی، خب قطعا دوست پسرش میدونست که ماری سکس ورکره، یعنی مشکلش این نبود که ای وای تو چرا داری به عنوان سکس ورکر کار میکنی. سر یک موضوع دیگه‌ای با هم درگیر شدن، حالا اون توی منابع ذکر نشده. به هر حال در جریان این درگیری ماری در انتها تصمیم میگیره که سوار ماشین اون آقاشه. دوست پسرش هم خیلی عصبانی بود، سوار ماشین میشه، تصمیم میگیره که تعقیبشون کنه تا به قول خودش یه حالی به این آقاه بده. همینطور داشت تعقیب کردنشون رو ادامه میداد تا اینکه به یک چراغ قرمزی میخوره. اونا چراغ رو رد میکنن، این دوست پسرش پشت چراغ گیر میکنه و همین میشه که دیگه گمشون میکنه. میگه این آخرین باری بود که من ماری رو دیدم. پشت اون چراغ قرمز آخرین باری بود که ماری داشت با اون ماشین میرفت. من دیگه بعد از اون ماری رو ندیدم و چند ساعت بعدش که دیدم هیچ خبری از ماری نیست، اومدم و مفقودیش رو گزارش دادم. ماری اینطوری بودش که اگر هم با شخصی میرفت برای انجام سکس خیلی زود برمیگشت، به چند ساعت طول نمیکشید و این اولین باری بود که ماری بعد از گذر چند ساعت هنوز برنگشته بود پیش دوست پسرش. دوست پسر ماری خیلی اصرار داشت و معتقد بود که من مطمئنم این راننده وانتی که دیدم توی مفقودی ماری دست داره. به هر حال پلیس ازش تشکر میکنه، بهش میگن برو اگر ما خبر جدیدی گرفتیم بهت میگیم، که کمتر از 1 هفته بعد دوست پسر ماری یه چیز عجیبی میبینه. از اونجایی که پدر و برادر ماری و همینطور دوست پسرش این 3 نفر بیخیال نشده بودن، مطمئن بودن که ماری مفقودیش یک دلیلی داره و
خیلی هم به پلیس اعتماد نداشتن، میگفتن که پلیس 1000 تا پرونده مفقودی داره، پرونده ماری رو خوب پیگیری نمیکنه. خودشون راه افتاده بودن تا بتونن بلکه یک اطلاعاتی راجع به ماری به دست بیارن. هر روز میرفتن توی همون خیابونی که مخصوص پاتوق سکس ورکرها بود، در واقع میگشتن اونجا، راه میرفتن، چرخ میزدن به امید اینکه شاید ماریو ببینن یا دوباره همون آقای وانتی رو ببینن. این اتفاق هم میفته. دوباره اون وانت مشکوک رو میبینن و به سرعت دنبالش میکنن. این بار نمیذارن که فرار کنه، اما یه حالتی تعقیبش میکنن که اون راننده نمیفهمه اینا دنبالشن. میرسن به یک خیابونی و اونجا با پلیس تماس میگیرن تا پلیس هم بیاد و این مظنون رو حداقل دستگیر کنه، باش بازجویی انجام بده. پلیس میاد خونه این آقا، در میزنه. یک آقایی بود به نام گری ریچفی، باهاش صحبت میکنه و این آقای گری نام میگه که نه، من اصلا این مشخصاتی که میگید یه همچین خانومی ماری نامی رو ندیدم. خیلی هم نحوه برخوردش خوب بود، خیلی با همکاری جواب پلیس رو میده و خب پلیس هم چیز خاصی نداشت که بتونه این موضوع رو بیشتر پیگیری کنه یا از اینجا به بعد به گری بیشتر مظنون شه. خب این آقا هم به عنوان مظنون میره کنار. اون راننده تاکسی هم که رهاش کرده بودن به خاطر اینکه مدرکی بر علیهش نداشتن و ما 1 ماه دیگه بیایم جلو. یک سکس ورکر دیگه به نام نیکی ناپدید میشه. شخصی که ناپدیدی نیکی رو به پلیس اطلاع میده همون آقایی بودش که معاملات سکس رو انجام میداد، همون به اصطلاح دلال میشه گفت. دلالش بود، میره گزارش مفقودیش رو به پلیس میگه که من دیدم نیکی سوار یک وانت سبز تیره‌ای شد و بعد از اون دیگه از نیکی خبری نیست. نیکی عادت نداشت همینجوری یهو همه چیز رو رها کنه و بره. و یک حرف دیگه ای هم میزنه، میگه که من از دور دیدم شخصی که راننده بود یک جای زخم خیلی بزرگی روی صورتش وجود داشته، انگار یک زخم تازه‌ای روی صورتش اتفاق افتاده بود. حالا بر اساس چه اتفاقی مشخص نیست. متاسفانه خیلی از این پرونده های مفقودی که من الان دارم برای شما تعریف میکنم و ما میدونیم همشون مربوط به یک شخصه، وگرنه که خب ما امروز توی پرونده ها بیانشون نمی‌کردیم، اون زمان توسط نیروی پلیس کنار هم قرار گرفته نمیشه. مثلا پلیس نمیاد بگه خب دقیقاً کمتر 1 ماه پیش یکی به اسم ماری گم شد توی همون محدوده، الان هم یکی به اسم نیکی مفقود شده دوباره توی همون محدوده. پلیس این اطلاعات رو کنار هم نمیذاش، هم به خاطر کمکاری، هم به خاطر اینکه میگفتن سکس ورکرن دیگه، یه مدت توی یک منطقه‌ای کار میکنن بعد یهو غیبشون میزنه، در حالی که تمام این مفقودی ها به هم مرتبطه. برسیم به بهار سال 1983. تحقیقات در مورد قاتل گرین ریور و قتل‌های مرتبط به این قاتل در حال فروپاشی بود. به معنای واقعی. کاراگاه‌های گروه ویژه فهمیده بودند تمام مظنونینی که تا به اون لحظه رفتن سمتشون به هیچ دردی نمی‌خوردن، اصلاً هیچ ارتباطی با این قتل‌ها نداشتن، سرنخ جدیدی پیدا نکرده بودن و همینطوری تعداد سکس ورکرهایی که توی شهر داشتن ناپدید می‌شدن بیشتر و بیشتر می‌شد. مردم مدام در حال انتقاد از پلیس بودن و خب حق هم داشتن. پلیس به این نتیجه میرسه که برای پیدا کردن قاتل باید یه سری تغییرات اساسی توی این پرونده به وجود بیاره. ببینید گزارش‌های جمع آوری شده شامل شاهدها، شامل چیزهایی که مثلا توی کرایم سین دیدن، شامل پرونده‌های قتل، شامل پرونده‌های مفقودی، گزارش‌های مفقودی، افرادی که ممکنه مظنون باشن، ممکنه با این جنایت در ارتباط باشن، اینا خیلی به هم ریخته بود و واقعا یک آشفته بازاری بود برای پلیس. پلیس نمیتونه اینجوری تحقیق کنه، نمیتونه به هیچ مدرکی برسه. پس میان در درجه اول میگن که ما باید سازماندهی انجام بدیم برای تمام این اطلاعات. اما خب این سازماندهی دادنه به این سادگی که من دارم برای شما تعریف میکنم نیست. به این معناست که باید دوباره افراد جدیدی رو بیارن سر کار، یک عالم هزینه کنن، متخصص بیارن و خب این به این معناست که هزینه واقعا زیادی باید برای پیدا کردن این قاتل توسط دولت پرداخته بشه. حالا این پول زیاد که میگم یعنی چی؟ یعنی اون زمان تخمینی که زده بودن به حدود $2 میلیون پول نیاز داشتن
که فقط بتونن یه سازماندهی انجام بدن، نیروهای جدیدی رو بذارن که بشه این قاتل رو پیدا کرد. اما چاره‌ای نداشتن، باید این کار رو میکردن، چون اخبار این قتل ها خیلی پخش شده بود. همونطوری که چند دقیقه پیش اشاره کردم، مردم عصبانی بودن، مردم شاکی بودن، احساس امنیت نمیکردن، میگفتن چه وضعیه، اون قاتل سریالی رو میگیرید یه قاتل سریالی دیگه میاد. گفتم بهتون تد باندی هم تازه دستگیر کرده بودن دیگه. پس مجبور بود نیروی پلیس، دولت، گاورمنت مجبور بودن که این هزینه رو پرداخت کنن. برسیم به 8 می که یک جسد دیگه‌ای کشف میشه. جسد کرول ان کریستنسن. کرول 21 ساله بود و چطوری جسدش رو کشف میکنن؟ یه خانواده‌ای رفته بودن توی جنگل که قارچ واسه خودشون جمع آوری کنن و نزدیک یک دره خیلی نه پر عمق، دره کم عمق، یک جسدی میبینن. کشف این جسد برای اون خانواده و پلیس ها خیلی وحشتناک بود، نه صرفاً به خاطر اینکه حالا یک جسدی توی جنگل و دره پیدا کردن، نه، به خاطر اینکه قاتل جسد کرول رو به طرز غیر عادی و وحشتناکی به نمایش گذاشته بود. جسد یه حالت نمایشی داشت، انگار که قاتل میخواد پوستخند بزنه به نیروی پلیس. سر کرول از بدنش جدا شده بود و با چند سانتی متر فاصله از بدنش بالای بدنش گذاشته شده بود. سرش توی یک کاغذ قهوه‌ای بود و به جای سرش شخص قاتل یک ماهی گذاشته بود بالای گردنش. یه ماهی دیگه هم روی سینه چپ و یک بطری هم بین پاهاش گذاشته شده بود. دستاش به صورت ضربدری روی شکمش بود و یک مقدار گوشت گاو چرخ کرده شده که تازه هم بود این گوشت روی دست چپش گذاشته شده بود. بررسی ها نشون میداد که این زن با بند خفه شده و به طرز جالبی اون هم نشونه هایی از بودن توی آب رو داشت روی بدنش نشون میداد. حالتی که انگار اول جسدش توی آب افتاده بود و بعد قاتل پشیمون شده، جسد رو کشیده بیرون، اومده به صورت نمایشی گذاشته توی این دره توی جنگل به امید اینکه حالا پلیس پیداش کنه. درسته که این جسد واقعا حالت نمادین داره، واقعا حالت نمایشی داره و وضعیتش با جسدهای دیگه خیلی فرق میکنه، اما پلیس و FBI معتقد بودن که این قتل هم کار همین قاتل زنجیره‌ایه. دلیل اینکه این کارها رو کرده این بوده که میخواسته پلیس رو مسخره کنه. حالا نمیدونستن چه پیامی رو میخواد به پلیس برسونه، برای چی سر رو جدا کرده به جاش ماهی گذاشته، برای چی بطری بین پای مقتول گذاشته، برای چی گوش شخ کرده توی دستش گذاشته، اینا چه چیزی رو داره از زبون قاتل به پلیس میگه نمیدونستن. اما چیزی که میدونستن این بود که قاتل داره بهشون میخنده و بهتون گفتم گوش شخ کرده تازه بود، انگار همین چند ساعت پیش قاتل اومده این گوش شخ کرده رو گذاشته تو دست مقتول. این یعنی چی؟ یعنی قاتل انقدر جسور شده که چند ساعت قبل از اینکه جسد کشف شه یا نیروی پلیس برسه همچین صحنه ای رو ساخته. در طول بهار و تابستون سال 83 9 تا زن جوون دیگه که بیشترشون سکس ورکر بودن ناپدید شدن. من به این دلیل بهتون گفتم اسامی توی این پرونده خیلی زیاده. تمام این اشخاص اسامی دارن، اما من اگر میخواستم دونه دونه بهتون بگم شاید باید نمیدونم بالای 100 تا اسم بهتون میدادم و احساس کردم که خیلی گیج میشید. ولی خب فقط مفقودی ها نبود که خیلی نگران کننده بود. پلیس چند تا جسد دیگر رو هم کشف میکنه. اجسادی که خیلی هاشون انقدر تجزیه شده بودن که اصلا نمیتونستن هویتشون رو مشخص کنن. چند ماه بعد یک جسد دیگه پیدا میکنن که باز نمیدونستن هویت این جسد متعلق به کیه. تنها چیزی که مشخص بود این بود که یک زن سفید پوسته که تقریباً بین 17 تا 19 سال است. جسدش کنار یک جاده رها شده بود با همون علائمی که قاتل سریالی ما قتل‌هاشو انجام میده. 11 آگوست یک جسد دیگه پیدا میشه، جسد شاندا سامرز. جسد شاندا کجا پیدا میشه؟ نزدیکی همون فرودگاه بین‌المللی که چند بار دیگه هم جسد اونجا کشف شده بود. دقیقاً یک روز بعد از کشف جسد شاندا یک جسد دیگه مجدد پیدا میشه و فقط اینطوری بهتون بگم که سال 83 چجوری بسته میشه. 9 تا زن
ناپدید شده بودن. 7 جسد پیدا شده بود که بر اساس مدل قتلی که اتفاق افتاده بود، بر اساس لوکیشنی که اجساد رها شده بود، همه داشت به پلیس میگفت تمام اینا کار همین قاتل رودخونه سبز ماست. تمام این زنها سکس ورکر بودن. تمام این زنها قبل از اینکه جسدشون پیدا شه گزارش مفقودیشون اعلام شده بود و این قاتل تلاش نداشت دست از قتل برداره، دست از کار بکشه. تا لحظه کریسمس که میخواستن وارد سال 1984 بشن هم برای پلیس ها جسد این ور اون ور میذاشت. واقعا وضعیت خیلی خیلی آشفته‌ای بود و یک چیز خیلی بدی که بین پلیس ها هی داشت میپیچید و تلاش داشتن که به رسانه ها نگن، اما ما میدونیم اخبار از رسانه ها مخفی نمیمونه. این بودش که پلیس ها اعتقاد داشتن اجساد خیلی بیشتری وجود داره که ما هنوز کشف نکردیم. یعنی این قاتل خیلی داره تعداد بیشتری میکشه. چنین قاتلی با این میزان از جسارت، با این میزان از پررو بودن، نمادین کرده یه سری از قتل هاشو، داره صحنه میسازه، اینه یک انگار مثلا داره یک آثار هنری خلق میکنه. چنین قاتلی خیلی قتلاش بیشتر از این تعداد اجسادیه که ما داریم پیدا میکنیم. دوباره بعد از چند ماه نزدیک یکی از زمینهای خالی که اطراف همون فرودگاه بین‌المللی بود، یک کسی که داشت رد میشد یه عالمه اسکلت پیدا میکنه. حالا این که میگم اسکلت نه این که کامل استخون باشه ها، جسد انقدر تجزیه شده بود که تبدیل شده بود یه جورایی واقعا به پوست و استخون. یک عالمه کیسه زباله اطرافش بود و جسد بین بوته ها قایم شده بود. بعدها میتونن هویت این جسد رو کشف کنن، بفهمن متعلق به کیه، زمانی که دی ان ای میاد. و من الان بهتون میگم جسد متعلق به کلیویر 22 ساله بود. وضعیت واقعا افتضاح بود. قاتل نمیخواست دست از تلاش برداره و 13 نوامبر توی یک زمین خلوت دیگه بقایای متلاشی شده مری رو پیدا میکنن. مری رو خاطرتون هست گفتیم که 8 ماه باردار بود، نزدیک فارغ شدنش بود. متاسفانه نوزاد متولد نشدش هم کنارش بود. اما یه چیزی راجع به مری و فرزندش وجود داشت. مری و بچهش تنها قربانیانی بودن که قاتل رودخونه سبز به قتل رسونده بودشون و به طور کامل دفنشون کرده بود. چند تا آیتم غیر قابل توضیح روی بدنشون و یا نزدیک جسدشون پیدا شد. مثلا چند تا تیکه کیسه پلاستیکی وجود داشت. یه دسته مو کنار اندام جنسی مری گذاشته شده بود. موی سر، حالا مشخص نیست موی سر کی بود چون موهای سر مری بریده نشده بود. یه جمجمه اونجا وجود داشت که یه تیکه پوست بهش چسبیده بود. این پوست یه سری الیاف داشت. 3 تا استخون کوچیک اون کنار بود. بر اساس گفته پلیس این حدس رو می‌زدن که اینا همه متعلق به آدم. جمجمه متعلق به آدم بود، پوست آدم بود، استخون‌ها مربوط به اعضای بدن آدم، استخون‌های آدم بودن و همینطور 2 تا مداد زرد نصفه شده، کوچیک شده، انگار تراشیده شده و یک لوله پلاستیکی کلیر، شفاف، بیرنگ. میبینید قاتل چجوری داره پلیس ها رو بازی میده. هر صحنه قتلش یه شکله، یه مدله و هیچ کدومش مربوط به هم نیست. ما قتل هایی رو با هم بررسی کردیم که صحنه های جرم همشون یه جوره. قاتلی یک مدل خاصی همه رو دیزاین میکنه، اون امضاشه. ولی قاتل ما همش داره هی کارهای مختلف انجام میده و باز هم فقط و فقط داره یه چیزی میگه، داره پوزخند میزنه به نیروی پلیس و پلیس همینو میدونست. 1 ماه بعد توی 15 دیسمبر پلیس یک جمجمه پیدا میکنه که میفهمن متعلق به یک سکس ورکر دیگه است به نام کیمیکای پیتزار. این جمجمه نزدیک یک آرامگاهی پیدا شده بود. به نظر میرسه که قاتل محل رهاسازی اجساد رو تغییر داده، یک محل جدیدی برای ول کردن اجساد پیدا کرده. در واقع این 5مین لوکیشن جدیده. یعنی قاتل تا الان 5 بار محل رها کردن اجساد رو عوض کرده توی این پرونده. الان 2 هفته است که از آخرین قتل میگذره و چیزی که پلیس داره میبینه یک الگوییه که هی داره این قتل ها بیشتر و بیشتر میشه. با ترس و لرز میگن که احتمالش خیلی زیاده تا چند ماه آینده این
این مدل قتلی که ما داریم میبینیم، این مدل قتل هایی که در واقع الگویی که ما داریم میبینیم، احتمالش خیلی زیاده که قاتل تعداد قتل هاشو تا چند ماه آینده بیشتر و بیشتر هم بکنه و همین اتفاق هم میفته. نزدیک به ماه‌های پایانی سال تقریباً 18 تا جسد توی اون مناطق کشف شد. خبرنگارها، مردم و حتی خود نیروی پلیس میدونستن که قربانی‌های خیلی بیشتری وجود داشتن که متاسفانه اسامیشون توی لیست نیومدن. ما رسیدیم به اوایل سال 84 و یک کاراگاه جدیدی روی پرونده میذارن. این کاراگاه میاد یک تغییرات و روند جدیدی رو به وجود میاره، یک سری چیزها رو عوض میکنه. مثلا اینکه نیروهای بیشتری رو متمرکز میکنه توی تمام لوکیشن هایی که اجساد پیدا شدن. ما گفتیم تا الان قاتل 5 تا لوکیشن جدید عوض کرده دیگه. توی تمام این 5 تا لوکیشن نیروی گشت، نیروی پلیس میذاره به امید اینکه شاید قاتل به یکی از این صحنه ها برگرده و یا به خاطر اینکه میخواد اجساد رو توی یکی از این صحنه ها رها کنه بشه دستگیرش کرد. 3 تا کاراگاه کمکی استخدام میکنه که وظیفه‌شون این بود بیان سرنخ‌ها رو پیگیری کنن، تجزیه تحلیل کنن و هر گونه اطلاعاتی که در رابطه با مقتولین، در رابطه با قاتل، هر نظریه‌ای داده شده، تمام چیزهایی که مرتبط با این پرونده است رو مورد بررسی قرار بدن. 22 تا افسر پلیس جدید رو میذارن توی اون خیابونی که سکس ورکرها کار میکردن به امید اینکه ببینن آیا فعالیت مشکوکی دیده میشه، آیا شخصی با هر گونه وانتی توی اون منطقه دیده میشه، آیا سکس ورکرها اطلاعات جدیدی به پلیس ها میدن، هر چیزی که بتونه اینها رو ذره‌ای به این قاتل به پرونده نزدیک کنه. خب تا الان مظنون هم باز خیلی زیاد توی کیس به وجود اومده دیگه. حالا من هی به شما مظنونینی که حالا الکی بودن رو نگفتم، مظنون‌های مهم رو بهتون گفتم و میان این مظنون‌ها رو دسته‌بندی می‌کنن. تمام اون مظنون‌هایی که درصد قاتل بودنشون خیلی کمه رو میذارن کنار و بقیه رو توی 3 تا ردیف قرار میدن. ردیف A، B و C. کسایی که بیشترین ارتباط رو با قربانی‌ها داشتن و یا بیشترین مشخصات رو با قاتل داشتن، مثل اون چیزی که FBI گفت، یه سری چیزهای ظاهری راجع به قاتل داد، افرادی که خیلی نزدیک بودن به اون مشخصات، اونا همه توی رده A قرار میگیرن. بقیه کسایی هم که میتونن مظنون باشن اما به اون میزان شبیه نیستن به خصوصیات و الگوی رفتاری قاتل و یا اونقدر با مقتولین صمیمی نبودن میرن در دسته B و بعدش C. الان 1 ماهه که این کاراگاه داره تمام روند رو تغییر میده. این کارها رو انجام دادن و مجدد نزدیک یک جاده‌ای توی بوته‌ها جسد زنی به نام دنیس لوئیس پیدا میشه. متاسفانه توی منابع هیچ جا هیچ عکسی از دنیس نذاشته بودن. من هم عکسی ندارم براتون بذارم، چهره دنیس رو ما نداریم، اما دنیس اولین قربانی اون سال بود ولی قرار نبود آخرین قربانی قاتل سریالی ما باشه. طی 2 ماه آینده قاتل سریالی پرونده امروز 9 تا جسد دیگه برای پلیس جاهای مختلف به جا میذاره. متاسفانه تمام این قربانی ها سکس ورکر بودن. در حین تحقیقات گروه جدید پلیس، قاتل هم داشت الگوهای جدیدی از خودش به جا میذاشت. اما این الگوهای جدید قاتل بد نبود، خوب بود. به این تیم جدید، به گروه تحقیقات پلیس اجازه داد تا مشخصات دقیق تری از قاتل و حرکت‌هاش بتونن پیدا کنن. حالا بریم دونه دونه بهتون بگم. اولین چیز این که به نظر می رسید که قاتل چند تا محل تخلیه متفاوت داره که اجساد قربانی‌هاش رو بره اونجا رها کنه و یا دفن کنه. دوم، به جز یکی از قربانی‌ها اجساد کشف شده به صورت جزئی دفن شده بودن و یا تعداد خیلی کمیشون بودش که زباله و شاخ و برگ و اینا روشون کشیده شده بود. بیشتر اجساد یک حالت نمایشی داشتن، همونطوری که براتون تعریف کردم. یا حالتی بود که قاتل میخواست
اصلا اجساد دیده بشن، افتخار میکرد، دوست داشت که پلیس بیاد اجساد رو پیدا کنه. مورد سوم این که اکثر اجساد کنار جاده های متروکه یا جاهایی که مثلا محل تخلیه زباله هست یا حتی نزدیک محل های تخلیه زباله پیدا شده بود. یکی از مامورهای FBI به این نتیجه میرسه، میگه که دلیل اینکه قاتل جدیداً داره اجساد قربانی ها رو توی این محله هایی که مخصوص تخلیه زباله است رها میکنه اینه که قاتل با خودش فکر میکنه زنان زباله های انسانی هستن، چنین تصوری داره و خب این تصور واقعا سیک و غمگینه. مورد بعدی این که توی سال 83 اگر خاطرتون باشه محل رهاسازی اجساد توی رودخونه بود یا اطراف رودخونه بود یا اطراف فرودگاه بود، توی اون بوته‌های نزدیک رودخونه بود. اما توی سال 84 بقایای قربانیان یا یک سر نزدیک قبرستون‌ها بود و یا اینکه همونطوری که گفتم تو سطل آشغالا. مورد پنجم، قربانی‌ها فقط و فقط داشتن از مناطقی گم می‌شدن که خیابون‌های مربوط به سکس ورکرها بود، مناطقی که معروف به این که سکس ورکرها اونجاها کار میکنن و در آخر احتمال میدن که قاتل محل کار و یا زندگیش در نزدیکی یکی از منطقه هایی هست که اجساد رو رها میکرده. چرا این فرضیه وجود داشت؟ چون مناطقی که اجساد توشون پیدا شده بود وقتی روی نقشه کشیده میشن تقریبا یک شکل مثلثی رو تشکیل میدن. اعتقاد بر این بود که قاتل ممکنه جایی بین این مثلث زندگی کنه. توی ماه اپریل یک کشف مهمی میکنن. یه سری بقایای اسکلت پیدا میکنن. اینا متعلق به چند تا قربانی بود. اما این اسکلت ها چیز عجیبی نبود. ما با صحنه جرم کار داریم. توی صحنه جرم آثار کفش وجود داشت که احتمالاً مربوط به قاتل بود. بازرسان میان با یه سری قلم های مخصوص سعی میکنن که این رد پا رو نمونه برداری کنن، یه سری پرینت میگیرن و بعد از تمام بررسی ها میفهمن که این رد پا متعلق به یک کفش مردونه سایز 10 یا 11. خب این مدرک خیلی عالی بود. ببینید بعد از این همه قتل این اولین مدرکیه که از قاتل پیدا کردن. اواسط همین ماه هستیم که یک خانومی به نام باربارا داشت توی یک منطقه‌ای راه میرفت و یک جسد کشف میکنه. باربارا روانشناس بود. جسد رو میبینه، خیلی میترسه، به سرعت با پلیس تماس میگیره، بهشون میگه اینجوریه، من توی فلان خیابونم فلان جاده هم یک جسد دیدم. اما خیلی عجیبه که پلیس اصلا نمیاد سر صحنه، یعنی اصلا گزارش باربارا رو جدی نمیگیره و باربارا خیلی عصبانی میشه که یعنی چی؟ من دارم به شما که پلیسیت میگم جسد دیدم تو خیابون و چند ساعت وایسادم و از شما اصلا نمیایید. همونطوری که وایساده بودن، باربارا با دخترش بود، همونطوری که وایساده بودن به امید اینکه پلیس بیاد شروع میکنن بیشتر اون مناطق رو گشتن به امید اینکه پلیس که حالا نمیاد که بذار ما بیشتر بگردیم ببینیم شاید یه چیزی مربوط به شخص مقتول یا قاتل بتونیم پیدا کنیم. و یه ذره اونورتر یه جسد دیگه پیدا میکنن. بعد از کشف جسد دوم هم باز با پلیس تماس میگیرن، میگن ما 2 تا جسد پیدا کردیم و خیلی عجیبه که با پلیس درگیر میشه. یعنی پلیس عصبانی میشه، میگه که داری وقت ما رو میگیری، داری دروغ میگی، داری الکی میگی، ما به خاطر این که تو داری وقت ما رو حروم میکنی میتونیم دستگیرت کنیم. و اونجا باربارا خیلی ناراحت میشه، میگه خیلی خوب اوکی. میره سراغ خبرنگارها، چند تا خبرنگار رو پیدا میکنه، خبرنگارها رو میاره سر صحنه جرم، جسدها رو نشون میدن و اینجا که پای خبرنگارها میرسه تازه پلیس بودو بودو با یک گروه ضربت خاص میرن تا اجساد رو بررسی کنن. یکی از جسدها متعلق به یک زن 36 ساله بود به نام آمینا آگیشف. آمینا آخرین بار 7 جون سال 82 در حال پیاده روی از محل کارش به سمت خونه بود. توی یک رستورانی کار میکرد. توی مرکز شهر داشت راه میرفت که دیگه بعد از اون دیده نشده. آمینا یک چیز متفاوتی داشت، خیلی تفاوت داشت با قربانی‌های دیگه‌ای که ما تا الان توی این پرونده داشتیم. اولا اینکه سنش خیلی بیشتر از بقیه قربانی‌ها بود، بعدم اینکه
سکس ورکر نبود، پیش خدمت بود توی یک رستوران همونطوری که بهتون گفتم. و در آخر اینکه موقع اینکه ناپدید میشه یک زندگی خیلی خوبی داشت، با همسرش زندگی میکرد، مادر 2 فرزند بود. میگم اصلا خیلی کلن الگوش متفاوت بود با قربانی های دیگه. درسته که آمینا سبک زندگیش با بقیه قربانی ها خیلی فرق داشت، اما به خاطر جایی که جسدش رها شده بود، به خاطر مدل قتلی که براش اتفاق افتاده بود، بازرسا بر این باور بودن که جون آمینا به دست قاتل گرین ریور گرفته شده. ولی خب گفتم بهتون چی؟ گفتم از سال 82 مفقود شده بوده. پلیسا یه حدس دیگه هم میزدن. حدسشون این بود که آمینا اولین قربانی قاتل ما بوده. این یعنی این که هنوز قاتل اینجا برای خودش پترن و الگوی قتل درست نکرده. هویت اون یکی جسد هم که بهتون نگفتم به خاطر اینکه نمیفهمن جسد متعلق به کیه. بریم به 26 می. 2 بچه داشتن کنار یک جاده‌ای بازی می‌کردن که یهو یک اسکلت کشف میکنن. خب این کشف خیلی براشون شوکه کننده بود. خانواده‌شون رو خبر میکنن، خانواده‌شون پلیس رو خبر میکنه، بلافاصله به محل میان و وقتی که این اسکلت رو میبرن برای معاینه پزشکی میفهمن جسد متعلق به کالین براکمن 15 ساله است. کالین از خونه فرار کرده بود و متاسفانه به خاطر این فرارش وقتی که خانواده‌اش میبینن ازش خبری نیست، هرگز گزارش مفقودیش رو هم نمیدن. خانواده‌اش فکر میکردن که کالین رفته واسه خودش یک زندگی جدیدی رو آغاز کنه، در حالی که کالین تو همون روزهای اولی که از خونه فرار کرده بود به قتل رسیده بود. توی محل پیدا کردن جسد کالین هم به جز یه ذره رد کفش که سیم بود با همون رد کفشی که توی اون یکی کرایم سین پیدا کرده بودن، هیچ چیز دیگه ای پلیس نتونسته بود پیدا کنه. هیچ رد دیگه ای از قاتل وجود نداشت و الان 3 ساله که تقریبا گذشته و قاتل هر روز داره یه دسته گل جدید به آب میده، یه جسد جدید برای نیروهای پلیس تو خیابون میذاره و یا اسامی مفقودی به جا میذاره. پلیس هم هیچ کاری نمیتونه بکنه. بعد از کشف آخرین جسد یک مقدار سرعت قتل‌های این قاتل کاهش پیدا میکنه. چند وقت بعد 2 زندانی رو به خاطر یه سری جرم‌های مختلف دستگیر میکنن و هر 2 توی حالا بازه زمانی‌های مختلف اعتراف میکنن که آره ما قاتل این رودخانه سبزی. من نمیدونم چجوریه که بعضی‌ها هی تو این پرونده دارن اعتراف میکنن، مثلا گل و بلبل انگار دارن میگن ما یک پروفسور هستیم، قاتل بودن افتخار نداره. ولی به هر حال اعتراف میکنن، میگن آره ما این قتل‌ها رو انجام دادیم. اما پلیس بعد از اینکه بیشتر تحقیق میکنه میبینه نه، اینا واقعا چرت محض دارن الکی میگن و مدارک محکمی وجود داره که این افراد به هیچ عنوان قاتل نیستن. پس این افراد هم از این دایره مظنونین گذاشته میشن کنار. یادتونه اوایل پرونده گفتم بهتون که یه بار رفتن سراغ تد باندی تا ازش کمک بگیرن، ولی خیلی موفقیت آمیز نبود. خیلی با پلیس همکاری نمی‌کرد. مجدد پلیس تصمیم میگیره بره سراغ تد باندی. بره به امید اینکه شاید حالا بعد از گذر چند وقت دوباره یه کمک درست حسابی بکنه، با یک کارآگاه جدید بتونه همکاری کنه و اینجا تد باندی محکوم به اعدامه، منتظر تا روز اعدامش فرا برسه. اتفاقا قبول هم میکنه به پلیس کمک کنه. کمک باندی به چه صورت بود؟ باندی تلاش داشت دیدگاه و طرز فکر یک قاتل زنجیره‌ای رو برای این کاراگاه مشخص کنه، براش بیشتر باز کنه، از زاویه یک قاتل زنجیره‌ای به دنیا نگاه کردن رو تشریح می‌کرد. این 2 نفر، یعنی کارگاهی که روی این پرونده داره کار می‌کنه و تد باندی، بیشتر از طریق نامه با هم در ارتباط بودن، با هم صحبت می‌کردن و اتفاقاً اطلاعاتی که تد باندی در رابطه با این پرونده، در رابطه با این قاتل به پلیس میده خیلی مورد توجه قرار میگیره. چیزهای جالبی میگه، مثلا این که میگه شک نکنید که قاتل شما قربانی‌هاش رو میشناسه. ابتدا سعی میکنه یک اعتمادی براشون به وجود بیاره. اونطوری نیست که یهو بره یکیشونو بدزده، بکشه تو ماشین مثلا و بعد ببره یه جا به قتل برسونتش. نه، باهاشون یک ارتباط دوستی برقرار میکنه، فریبشون میده. وقتی اون ارتباط جلب شد،
اون موقع میکشونتشون تو ماشین و حالا به لوکیشن های دیگه‌ای و در نهایت به قتل میرسونتشون. تد باندی در ادامه میگه قاتل احتمالاً اجساد خیلی بیشتری رو کشته که شماها هنوز نتونستید پیدا کنید. احتمالاً اجساد خیلی بیشتری توی اقصی نقاط این شهر وجود داره، دور انداخته شده که شماها روحتون هم خبر نداره. و همینطور یادتونه یک کارآگاهی یک احتمالی داد، گفت جایی که اجساد رو قاتل رها کرده وقتی رو نقشه میکشیم شکل مثلث میشه و شخص قاتل احتمالاً یه جا وسط این مثلث، حالا یعنی وسط که اطراف اینجا توی این ناحیه زندگی میکنه، یا محل زندگی یا محل کارشه. تد باندی میاد یه ادیتی میکنه روی این نظریه، میگه نه، محل کارش اینجا نیست، اگر هم باشه محل زندگیش بین این مثلثه. خب دیدگاه و طرز فکرهایی که باندی داشت به نیروی پلیس میداد واقعا برای این پرونده مفید بود، برای پرونده‌ای که این همه سال فقط و فقط تونستن یه دونه رد پا از قاتل پیدا کنن و بس، با یک عالمه جسد، با یک عالمه کیس مفقودی. فقط در این حد بهتون بگم که تد باندی توی حل این پرونده تبدیل میشه به یکی از مشاورهای اصلی. اما خب با وجود این همه کمک خوب از سمت تد باندی، یک مشکل بزرگ وجود داشت، اونم این که هنوز هویت قاتل گرین ریور رو نداشتن. ما عقب‌تر گفتیم که به نظر میرسه قتل‌ها شکلشون، روششون آرومتر شده، یعنی فاصله داره میفته بینشون. اما خب به این معنا نیست که کامل متوقف شده باشن. چند ماه آخر سال 84 2 تا جسد دیگه پیدا میشه. یکی از این جسدها متعلق به مری سو بیلوی 25 ساله بود. اون یکی متعلق به مارتینا آترلی 18 ساله. هر 2 تا جسدها توی یک بزرگراهی پیدا شده بودن لابلای بوته ها. الان تعداد کل اجساد به 31 نفر رسیده. توی 10 مارس سال 85 جسد نیمه مدفون شده دیگه‌ای نزدیک یک جاده پیدا میشه. جسد متعلق به یک سکس ورکر 15 ساله‌ای بود به نام کری رویس. کری هم توی تابستون 83 مفقود شده بود و سالهای سال بود که هیچ خبری ازش کسی نداشت. برسیم به اواسط جون، یک آقایی داشت زمین رو میکند برای انجام یه سری کارهای کشاورزی که یهو به بقایای اسکلت 2 تا زن برخورد میکنه. یکی از این زنها اسمش دنیس بوش 23 ساله بود، اون یکی شرلی شریل 19 ساله بود. هر دوی این زنان به عنوان سکس ورکر مشغول به کار بودن و باز دوباره ما داریم اینجا چی رو میبینیم؟ قاتل محل رهاسازی اجساد رو تغییر داده. دوباره برای خودش یک لوکیشن جدید درست کرده، لابلای بوته ها، کنار خیابون ها، کنار زمین های مزرعه‌ای که اطراف جاده ها هستن. اینجا یک نظریه‌ای برای FBI به وجود میاد میگه که احتمالاً 2 تا قاتل زنجیره‌ای مشغول به کارن، چون ما 2 تا مدل رهاسازی متفاوت رو داریم. اکثر اجساد خیلی آزادانه رها شدن، حالا توی رودخونه، کنار رودخونه، توی جاده، کنار آرامگاه، کنار فرودگاه بین المللی، خیلی راحت رها شدن. قاتل سعی نکرده که دفنشون کنه. و یه سری از اجساد رو هم ما داریم تعدادشون کم، انگشت شماره، اما این اجساد دفن شدن. پس این احتمالاً کار 2 تا قاتل زنجیره‌ای متفاوته که یکیشون دوست داره اجساد رو به نمایش بذاره، یکی دیگه دوست داره اجساد رو دفن کنه و امید داره که اصلا پلیس هرگز جسدها رو نتونه پیدا کنه. یعنی اون یکی قاتل احتمالاً خیلی دوست نداره که با پلیس درگیر شه. خب تا یه حدی این نظریه میتونه درست باشه، اما تا یه حدی هم نه. اولیش این که پس چرا هر 2 تا قاتل ها، اگر 2 تا قاتل زنجیره‌ای باشن، چرا هر 2 تاشون یعنی انقدر زرنگن که هیچ ردی از خودشون به جا نذاشتن بعد از این همه قتل؟ خب نمیشه. یعنی میدونید احتمالش خیلی کمه که همزمان 2 تا قاتل زنجیره‌ای بسیار باهوش مشغول به کار بشن. بعدم این که ما توی پرونده های قتل های زنجیره‌ای این موضوع رو زیاد دیدیم. قاتل ها همیشه وقتی ما راجع به یک الگویی صحبت میکنیم اونطوری نیستش که 100% تمام استپ های این الگو مثل هم باشه. خیلی وقتها قاتل های زنجیره‌ای توی قتل هاشون ممکنه مثلا قتل 5م رو با یک تفاوت
ویژه‌ای نسبت به قتل‌های مثلا چهارم و سوم و دومشون ببرن جلو، یه تفاوت‌های ریزی اون وسط باشه و این چیز طبیعیه. شاید قاتل ما هم یه دلیلی داشته که این اجساد رو دفن کرده. حالا ما نمیدونیم چه دلیلی، چی توی مغزش بوده، چه نوع ارتباطی با این اشخاص برقرار کرده بوده. شاید این اشخاصی که دفن کرده این مقتولین براش احترام بیشتری داشتن، چون ما دیدیم خیلی از جسدها رو هم همینطور تو زباله‌ها رها می‌کرد. پس نمیشه گفت که 100% دو تا قاتل زنجیره‌ای دارن کار میکنن. اما اون چیزی که مهمه اینه که چندین سال گذشته، بیش از 30 تا قتل اتفاق افتاده و پلیس حتی ذره‌ای به قاتل نزدیک نشده. توی زمستون بود که بقایای اسکلت 3 تا قربانی دیگه پیدا شد. یکی از این بقایا متعلق به مری وست بود، همون دختری که گفتیم دوست پسر و پدر و برادرش دنبالش بودن. دوست پسرش گفته بود که من یه آقایی رو دیدم، سوار یک وانتی شد. جسد دوم متعلق به یک زن سفید پوستی بود که ناشناس بود، فقط میتونستن بگن بین 14 تا 19 سال سن داشت. و جسد سوم متعلق به کیمی بود. کیمی هم یکی از مفقودی هامون بود اگر خاطرتون باشه. دلیل اینکه هویت جسد دوم رو نتونستن پیدا کنن و فقط رنگ پوست و سن احتمالیش رو تونستن حدس بزنن این بود که جسد سر نداشت و چندین سال بعد سرش رو پیدا میکنن. پلیس نظریش این بود قاتل با این کار که سر بعضی از اجساد رو میکنه و توی یک منطقه دیگه رها میکنه، فقط و فقط داره یه کار میکنه، اونم این که داره به ما پوزخند میزنه، داره ما رو مسخره میکنه، داره میگه ببینید من چجوری با شما بازی میکنم، یه بار جسد رو براتون میذارم، یه بار سرش رو. من 2 بار میام توی اون صحنه، ولی هر چقدر هم بیام شما باز نمیتونید منو پیدا کنید. ما رسیدیم به فوریه سال 1986. به نظر میرسه این یکی گروه جدید هم که دارن روی کیس قتل‌های رودخونه گرین کار میکنن با شکست مواجه شدن. مردم واقعا عصبانی‌اند، ترس و وحشت خیلی توی شهر زیاده و اینطوری هن که میرن همینطور الکی به هر کسی مظنون میشه نیروی پلیس. یک مظنونی هم دستگیر میکنن، میارن چندین و چند هفته تحت بازجویی‌های خیلی سفت و سخت قرارش میدن و اتفاقا خیلی این رویداد مورد توجه رسانه ها قرار میگیره. اما در نهایت میبینن که این آدم قاتل نیست، هیچ ارتباطی با قتل ها نداره و آزادش میکنن تا بره. ببینید فقط تا اینجا پلیس چند تا مظنون پیدا کرده که عملاً بهش دردی نمیخوردن، رهاشون کرده. چند تا پرونده مفقودی داره، چند تا پرونده قتل داره و هیچ کدوم به هیچ سمتی پلیس رو نبرده. فقط چقدر هزینه کردن، چقدر پلیس عوض کردن، هی کارگاه جدید بیار، این کارگاه کار بلد نیست، دوباره یه کارگاه جدید. و خیلی از این کارگاه ها هم واقعا کارشون رو خوب بلد بودن، اما موضوع اینه که تکنولوژی هنوز اونقدر پیشرفت نکرده بود. چجوری میتونستن با هیچی یک قاتل رو دستگیر کنن؟ و جوری بود که دیگه رسانه ها و مردم به پلیس میخندیدن، جوک میساختن در رابطه با این قتل های رودخونه سبز و خب این خیلی افتضاحه دیگه. پلیس با همین بدنامیش مونده که تابستون همون سال دوباره یه عالم اسکلت دیگه پیدا میشه که متعلق به 3 تا زن متفاوت بود، 3 تا قربانی جدید و الان تعداد قربانی های ما رسیده به 40 تا. مجدد میان کل تیمی که روی این پرونده بودن رو عوض میکنن و کارگاه جدید روی کیس میذارن. و خیلی جالبه، انگار که قاتل تمام مدت داره اخبار پلیس ها رو چک میکنه، بررسی میکنه، چون درست همون زمانی که کارگاه جدید اومد روی کار، همون چند روز بعدش 2 تا جسد جدید قاتل رها کرد تو خیابون برای پلیس ها. میدونید قشنگ با یه حالت مسخره کردن، دهنکجی، که ببینید از همین ابتدای کارتون من واسهتون تسک دارم، بیاید این جسدها برید هویتش رو پیدا کنید، اگرم تونستید منو بگیرید. و این مدل رها کردن اجساد هم واقعا حالتی بود، دلیل داره من میگم انگار قاتل داشت مسخره میکرد نیروی پلیسو، چون برعکس بقیه اجساد که مثلا برده بود تو جنگل و رودی که حالا خیلی رفت و آمد توش اونقدر زیاد نیست و این ور اون ور، اینا رو وسط خیابون ول کرده بود، یعنی اولین نفری که داره رد میشه ببینه و پلیس رو خبر کنه.
مجدد مقداری بیایم جلو و برسیم به سال 1987. پلیس یک مظنون جدید پیدا میکنه. این آقا قبلا یک بار هم دستگیر شده بود و آزادش کرده بودن. حالا چرا؟ چون که تلاش کرده بود لباس پلیس بپوشه، با لباس پلیس بره توی محله‌ای که سکس ورکرها هستن و تلاش کنه که از این سکس ورکرها سکس خریداری کنه، پول بده در ازای لحظه‌ای رابطه جنسی داشتن. و خب پلیس این موضوع رو میفهمه و دستگیرش میکنن و بعد از مدتی هم آزاد میشه. این آقا شده بود مظنون اصلی پلیس، اما مجدد بعد از کلی بازجویی باش میبینن که نه بابا این قاتل نیست، این اصلا نمیتونه قاتل رودخونه سبز باشه. میدونید این آقا یه حالتی بودش که خودشو خیلی عامیانه بگم اسکل نشون میداد. اوکی. و بازجوها اینجوری شده بودن که نه بابا این اصلا این کاره نیست، این مورچه هم له نمیکنه. اما کارآگاهی که روی اون پرونده داشت کار میکرد این حرف رو قبول نداشت و حس خوبی به این آقا نداشت. دلش میخواست بیشتر راجبش تحقیق کنه. یه مقدار توی هیستوریش و اینا بیشتر میگردن و کارآگاه متوجه میشه که سال 1980 این آدم یک بار متهم شده، یک بار دستگیر شده و حالا بعد سریع آزادش کردن به خاطر اینکه تلاش کرده بود یک سکس ورکر رو خفه کنه. کجا؟ تو چه لوکیشنی؟ تو همون فرودگاه بین المللی که بارها و بارها داخل اون فرودگاه، نزدیک خیابون اون فرودگاه این ور اون ورش جسد پیدا کرده بودن. حالا اصلا چجوری این آدم رو آزاد کرده بودن؟ ادعا میکنه، میگه که نه خب ما میخواستیم با هم سکس کنیم، وسط رابطه جنسمون که بودیم این خانوم به من حمله کرد، منو گاز گرفت، من از خودم دفاع کردم و حالا این خانوم داره میگه که من تلاش داشتم خفش کنم. و خب ما میدونیم پلیس توی اون زمان چطوریه دیگه، اینطوریه که اگر که تو سکس ورکری اشتباه میگی، اگر تو آدمی هستی که میخوای سکس رو بخری هیچ اشکالی نداره، تو داری کاملا درست میگی، حق با تو آقا، بیا برو بیرون، آزاد شو، رها شو. خب گفتیم کارآگاه اصلا به این آدم اعتماد نداشت. درسته؟ چرا اعتماد نداشت؟ این آقا خیلی الگوهای مشابهی داشت. مثلا اینکه خیلی علاقه داشت با سکس ورکرها ارتباط برقرار کنه. قاتل ما هم همش داره میره سراغ سکس ورکرها دیگه. بعدم اینکه یک سابقه خشونت نشون دادن داره، اینکه یک سکس ورکر رو داشته خفه می‌کرده. مورد بعدی این که تو بازجوییاش این آقا خیلی کلمات و لفظهای مذهبی به کار می‌برده. صلیب گردنش انداخته بوده. یادتونه یه جا گفتیم یه کارآگاهی مأمور FBI در واقع پروفایل میده از قاتل و میگه که یکی از ویژگی‌های قاتل اینه که احتمالاً خیلی شخص مذهبیه. بیشتر راجع به این آدم تحقیق میکنه، میره پرونده‌های خیلی قدیمی رو میکشه بیرون و میبینه اسم این آدم اتفاقا یه جا به عنوان مظنون توی سال 82 آورده شده. یادتونه کی؟ همون آقایی که گفتیم دوست پسر یکی از مقتولین دنبالش کرد، یک وانتی داشت، توی یک ماشینی بود، پشت چراغ گمشون میکنه، بعدن با پدر و برادر دوست دخترش این آدم رو دوباره پیدا میکنه، به پلیس زنگ میزنه، پلیس میره باش بازجویی میکنه، بازجویی که نه، مصاحبه میکنه در خونش و این آقا حالتی بود که خیلی محترمانه جواب میده، میگه نه من اصلا این خانم رو ندیدم و پلیس میگه ممنون از همکاریتون، میره. این آقا همون بود. کارآگاه پرونده نمیتونه فکر این آدم رو از سرش بیرون کنه. بیشتر راجبش تحقیق میکنه، راجب زندگی شخصش، و میفهمه که خب این آدم متأهله. آدرس خونش رو در میاره، میره دم خونش، خودش خونه نبود، همسرش خونه بود و با همسرش صحبت میکنه. همسرش توی حرفاش به این کارآگاه چیز عجیبی میزنه، میگه که این آدم خیلی وقتها همش میره توی محله هایی که زباله ها رو مردم میذارن، اونجاها میره میگرده. این محله ها کجاست؟ جاهایی که پر زباله بود، جاهاییه که ما گفتیم خیلی از اجساد رو پلیس اونجاها کشف کرده بود دیگه. حالا سوای این که برای همسر این آدم نمیدونم چجوری مثلا سوال نیست، تو میری تو آشغالا بگردی چیکار کنی؟ مگه آشغالانسی؟ چیکاره ای تو؟ چرا هی میری آشغال گردی؟ تور آشغال مثلا دوست داری داشته باشی؟ این سوال برای همسرش پیش نیامده بود، نمیدونم چطوری، اما خب به ما داره یک سرنخ خیلی خیلی بزرگی میده.
از اون طرف کاراگاه میره دوباره توی همون خیابونی که گفتیم خیابون معروف روسبی ها بود و خیلی از مقتولین ما هم توی همون خیابون کار میکردن، میره اونجا با یه سری از روسبی ها صحبت میکنه و میفهمه بین سالهای 82 و 83 این آدم رو خیلی روسبی ها اونجا زیاد دیدن. میشه گفت یکی از مشتری های پروپا قرص توی اون خیابون. در ادامه این کاراگاه متوجه میشه که همه میگن اون زمان این آدم به عنوان نقاش کار میکرده و وانت هم داشته. و اما یه مورد مهمتر، وقتی که میره دوران کاریش رو، ساعات کاریش رو توی این چند سال گذشته چک میکنه، میفهمه تمام تایم هایی که قربانی ها ناپدید شده بودن این آدم هم سر کار نبوده، شیفت کاریش نبوده. خب الان این مظنون بهترین مظنونیه که تا اینجای پرونده تونستن پیدا کنن. بالاخره 17 اپریل پلیس حکم قضایی دریافت میکنه، میره وارد خونه این آقا میشه تا بتونه تفتیش انجام بده. همچنین بعد از اینکه این آدم رو دستگیر میکنن یه سری نمونه ازش میگیرن به امید اینکه شاید اگر شواهدی پیدا شد، مدارکی پیدا شد در رابطه با این پرونده، بتونن با این آدم به عنوان مظنون اصلی تطابق بدن و ببینن که آیا به هم میخورن، مچ میشن یا نه. اما خب یه چیز خیلی مهم، شواهد کافی برای اینکه این مرد رو بتونن توی بازداشت نگه دارن و بفرستنش دادگاه وجود نداشت. اگرم خاطرتون باشه گفتیم اسم این آقا گری بود دیگه، گری ریچوی. پس در نهایت مجبور میشن که مجدد آزادش کنن. چند هفته بعد از اینکه گری رو آزاد میکنن، کاراگاهی که داشت روی این پرونده کار میکرد، کاراگاهی که به خیال خودش این همه نزدیک شده بود به قاتل اما باز هم تیرش به سنگ خورده بود، بر اثر سکته قلبی جونش رو از دست میده. میدونید براش یک حالت وسواس، عقده شده بود که این همه کاراگاه اومدن نتونستن این پرونده رو حل کنن و من باید بتونم. و خیلی هم خوب جلو رفته بود اما باز در انتها دید که نه، اشتباه کردم. اینقدر فشار کار روش زیاد بود که سکته میکنه و این خبر خیلی ترند میشه توی رسانه ها. خیلی ها میگن انقدر این آدم فشار روش بوده، این پرونده، این قاتل حتی در حالی که خودش هم نمیره تا قربانی هاش رو به دست خودش بکشه، باعث میشه که آدم ها بمیرن، انقدر فشار روشون زیاده. بعضی ها یک شایعه‌ای درست میکنن، میگن که نه، قاتل رفته سراغ این کاراگاه و کشتتش و جوری صحنه سازی کرده انگار که این کاراگاه سکته کرده، یا رسانه ها و اخبار دارن به ما اینطوری میگن. شایعه خیلی درست میشه، حاشیه خیلی زیاد میشه. میدونید اینقدر این قاتل دست نیافتنی شده بود که هر چیزی باعث میشد مردم راجبش گاسیپ کنن و چرت و پرت درست کنن. البته این رو هم بگم اعصاب مردم هم انگار ضعیف شده بود، خسته شده بودن. خب واقعا هم زندگی توی یک دوره‌ای که شما هر لحظه احتمال میدی یه دونه 2 تا 3 تا قاتل سریالی ممکنه فعال باشه، خیلی سخته. خب گفتیم این کاراگاه جونش رو از دست داد، پس مجدد باید یک کاراگاه جدید روی پرونده بذارن و تو همون حین دنبال یه کاراگاه لایق و کاربلد میگردن که دوباره نیروی پلیس رو صدا میکنن، میگن باید بیاید به یک صحنه جرم جدید. 3 تا پسر بچه دوره‌گرد در حالی که داشتن توی آشغال‌ها دنبال قوطی‌های آلومینیومی میگشتن برای اینکه اینا رو بتونن بگیرن ببرن برای بازیافتی، یه سری استخون پیدا میکنن. این استخون‌ها متعلق به یک زن جوان بود به نام سیندی ان اسمیت. سیندی 17 سالش بود و جسدش کجا پیدا شده بود؟ دقیقاً پشت یک دانشگاه. پشت دانشگاه یه قسمتی بود که آشغال‌ها رو میذاشتن و جسد سیندی لابلای این آشغال‌ها بود. سیندی 3 سال پیش ناپدید شده بود و هرگز پیدا نشده بود. اگر من بخوام تا سال 88 رو برای شما خیلی خلاصه کنم، بیشتر از 20 تا سکس ورکر جسدشون پیدا میشه و این به ما نشون میده که قاتل گرین ریور اصلاً قصد نداره استاپ کنه تا لحظه ای که یا بمیره یا دستگیر شه. پلیس اینجا یک مظنون دیگه‌ای پیدا میکنه، یک آقایی به نام ویلیام قبلا زندان رفته بود، به خاطر دزدی و ضرب و شتم افتاده بود زندان و توی زندان به یکی از همسلولی‌هاش اعتراف کرده بود که من قاتل رودخونه سبز هستم. خب
این اعتراف خیلی اعتراف عجیبیه. به سرعت میرن تا خونه ویلیام رو بگردن. اتفاقا توی خونش یک عالمه هم اسلحه و کارت های شناسایی مختلف پیدا میکنن، اما این کارت های شناسایی هیچ کدومشون متعلق به افراد مفقودی یا مقتولین پرونده ما نبود و احتمالی که پلیس میده اینه که ویلیام یک دزد ماهره. این کارت های شناسایی رو دزدیده، مثلا شاید کیف خانوم ها رو زده دزدیده، خب لابلاشون کارت شناسایی هم بوده، این کارت ها رو هم نگه داشته به امید اینکه شاید یه روزی به کارم بیاد. باز از طرفی میگن نه، شاید ما داریم اشتباه میکنیم، بالاخره این آدم اعتراف کرده دیگه، شاید غنایمش رو برده یه جای دیگه ای قایم کرده. کجا به ذهنشون میرسه؟ ویلیام با ناپدریش هم خیلی صمیمی بود. میرن خونه ناپدریش رو میگردن، وجب به وجبش رو سرچ میکنن، میگن اگر تو خونه خودش نذاشته خونه ناپدریش گذاشته، اما اونجا هم هیچ چیز عجیبی پیدا نمیکنن. در ادامه وقتی بیشتر راجع به ویلیام تحقیق میکنن میبینن که ای بابا، اصلا خیلی از ماهایی که این قتل‌ها اتفاق افتاده بوده ویلیام خارج از شهر بوده و در نهایت به این نتیجه میرسن که ویلیام قاتل نیست، ویلیام فقط و فقط یک بزدل دروغگوه که فکر میکنه تظاهر کردن به قاتل سریالی خیلی فانه و خیلی جالبه. توی اکتبر سال 1982 یه سری اسکلت جدید دیگه پیدا میکنن، متعلق به 2 زن بود. یکی از این خانم ها اسمش آندریا چیلدرس بود. هویت اون یکی قربانی رو متاسفانه نتونستن بفهمن و ما برسیم به اوایل سال 1990. دوباره یه سری اسکلت پیدا میکنن. سر یکی از قربانی هایی که مربوط به 5 سال پیش بود، فقط بدنش رو قاتل برای نیروی پلیس گذاشته بود، رو پیدا میکنن و ببینید قاتل قشنگ داشت با اینا بازی میکرد. یه بار بدن رو رها میکرد، یه بار سر رو رها میکرد، یه بار شمال شهر ول میکردش، یه بار جنوب شهر اجساد رو ول میکرد، یه بار قتل هایی که تازه انجام داده بود رو نشون میداد بهشون، یه بار میومد استخون هایی رو بهشون نشون میداد که 6 سال پیش مثلا به قتل رسونده بودشون. و انقدر روحیه نیروی پلیس تضعیف شده بود که کاملا به این باور رسیده بودن قاتل ما رو شکست داده. 9 سال گذشته، تقریباً 50 تا جسد رو دست پلیس مونده که نمیدونه قاتلشون کیه. فقط دارم قربانی ها رو میگم، ما پرونده مفقودی ها اصلا به کنار. 15 میلیون دلار پلیس هزینه کرده برای اینکه بتونن این قاتل رو دستگیر کنن و پلیس ذره‌ای نتونسته به این قاتل نزدیک شه. این تحقیقات به عنوان بزرگترین پرونده قتل حل نشده توی کشور شناخته شد. تا اون زمان پرونده های قتل تا تقریباً 20 سال بعد از اولین قتل همچنان سرد باقی میمونه تا اینکه توی سال 2001 یک کاراگاه کیس رو میگیره دستش. این کاراگاه تیم جدیدی تشکیل میده که در ابتدا متشکل بود از 6 تا عضو، از جمله کارشناس‌های DNA و پزشکی قانونی و چند تا کارآگاه دیگه. خب ببینید الان تکنولوژی DNA هم پیشرفته تر شده و طولی نکشید که تعداد نیروی پلیس به بیش از 30 نفر رسید. میان تمام شواهدی که از پرونده این قاتل به دست آوردن تا الان رو مورد معاینه و بررسی قرار میدن. برخی از نمونه‌های پزشکی قانونی رو میفرستن برای آزمایشگاه. اولین نمونه هایی که به آزمایشگاه فرستاده شدن از 3 قربانی هایی بودن که بین سال 82 و 83 برداشته شده بودن و این نمونه ها شامل اسپرمی هم بود که روی بدن مقتولین باقی مونده بود. اسپرمی که حدس می‌زدن احتمال خیلی زیاد متعلق به قاتله. بعد از چند هفته جواب DNA میاد و میفهمند تمام این اسپرم ها متعلق به یک نفر یکسان هستن، پس قطعاً مال قاتله. و از همه مهمتر این DNA متعلق به گری بود، شخصی که بارها مظنون پلیس شد و باز رهاش کردند. پلیس چندین بار به این آدم شک کرد و باز هم پیگیری نکرد و یا زمانی که دستگیرش کردن انقدر مدارک بر علیهش کم بود که مجبور شدن آزادش کنن. برای همین این قاتل با روش قتل‌ها و باقی گذاشتن اجساد در حال مسخره کردن پلیس بود. به سرعت گری رو دستگیر میکنن به اتهام 4 فقره قتل. حالا چرا 4 تا؟ چون فقط برای همون 4 تا قتل مدرک فیزیکی ازش داشتن.
ما هم بالاخره بعد از این همه فراز و نشیب فهمیدیم که قاتل پرونده ما کیه و بریم تا با هم گری رو بیشتر بررسی کنیم. قاتلی که به مدت 20 سال پلیس ها رو بازی داد، مسخرهشون کرد و حسابی شهر رو به هم ریخته بود. گری لیون ریچوی متولد 18 فوریه سال 1949 بود. دومین پسر بین 3 تا پسر دیگه بود. مادرش مری بود، پدرش توماس بود. زندگی خیلی آشفته‌ای بود دوران کودکیش با خانواده‌اش. مادرش یک زن بسیار سلطه‌جو توصیف شده، اینجوری میگن که خیلی خیلی روی نظم و قوانین خونه حساس بود. خیلی براش مهم بودش که بچه‌هاش حرفاشو گوش کنن، خونه نظم داشته باشه، هر چی میگفت باید همه اطاعت میکردن، فقط حرف خودش بود. و خب به خاطر این خصوصیات اخلاقی که داشت با همسرش یعنی پدر گری خیلی بینشون دعوا به وجود می اومد. تمام خاطراتی که گری از دوران کودکیش داره دعواهای شدیدیه که بین والدینش به وجود می اومد. حتی این دعواها فقط در حد دعوای لفظی نبود، بارها و بارها با هم کتککاری می کردن. از اون طرف پدر گری یک راننده اتوبوسی بود که تمام مدت می اومد با بچه‌هاش راجع به سکس ورکرها صحبت می کرد. حالا این صحبت یعنی چی؟ می اومد می گفت سکس ورکرها خیلی بدن، تمام مشکلات دنیا تقصیر سکس ورکرهاست، اگر سکس ورکرها توی این دنیا نبودن دنیا بهشت بود و چنین شستشون مغزی هایی که شما اصلا حالا فارغ از این که حرف درسته یا غلطه، فارغ از این که هر شخصی شغلش کارش قابل احترامه، حتی یک شخص سکس ورکر، تو اصلا نباید اینا رو به یک بچه بگی، نباید ذهن یک بچه رو با این حرف ها پر کنی. اما خب پدرش این کار رو میکرد. پدرش خیلی هم معتقد بود، یک مسیحی سفت و سخت بود که یک سره گوش گری و بقیه بچه هاشون رو پر میکرد که میدونید این سکس ورکرها به خاطر کاری که دارن میکنن چه مجازاتی در اون دنیا براشون اتفاق میفته و اتفاقهای سایکو و عجیب غریبی که توی کتابهای آسمانی و دینی نوشته میشه رو برای این بچه ها از اون سنین میخوند. گری انقدر محیط بزرگ شدنش سمی بود. از یه طرف خب همش گفتیم مادرش داشت سلطه‌گری انجام میداد روش، از طرف دیگه پدرش یک سره هر وقت فرصت خالی پیدا میکرد بقیه پدران میشستن داستان واسه بچه‌شون تعریف میکردن. این میشست میگفت سکس ورکرها بدن، اینجوری میشه، از مو میگیرن، نمیدونم میکشن، موهای کلهشون کنده میشه، مجازات های انجیل رو واسهشون تعریف میکرد. و از طرف دیگه هم یک سره میدید مادر و پدرش دارن با هم دعوا میکنن. اینقدر تو این تنش ها بود که تا سن 13 سالگی شب ادراری داشت، جاشو خیس میکرد، شلوارشو خیس میکرد و کنترلش واقعا دست خودش نبود. مادر گری متنفر بود، بیزار بود. وقتی میدید که پسرش 12-13 ساله شده، دیگه داره یک تینیجر میشه و هنوز هم داره شبا توی جاش دستشویی میکنه. هر باری که گری شب میخوابید توی جاش دستشویی میکرد، مادرش با نفرت و فوش و حرص میبردش توی حموم و فارغ از این که الان پسر من بزرگ شده، الان دیگه یک بچه 13 ماهه نیست، الان یک پسر 13 ساله است، شلوارشو میکشید پایین و با نفرت اندام جنسی گری رو شروع میکرد به شستن. خیلی وقتها گری دردش میگرفت، خیلی وقتها خجالت میکشید، خیلی وقتها متنفر بود از این کاری که مادرش میکرد، اما خب مجبور بود که ساکت وایسه، در حالی که مادرش داره فوش بهش میده، تحقیرش میکنه، وایسه تا این شستشو تموم شه. همین میشه که گری توی دوران نوجوانیش یک حس دوگانه‌ای نسبت به مادرش پیدا میکنه. هم از مادرش یک نفرت خیلی شدیدی داشت. ما اینو از نظر روانشناختی توی پرونده‌های قبلی هم بررسی کردیم دیگه، حالا خیلی توضیحش نمیدم، خیلی کوتاه به خلاصه بهتون میگم. همین که یک حس خشم و نفرت و حالت تهوعی به مادرش داشت، متنفر بود از مادرش. همین که یک کشش و گرایش جنسی به مادرش پیدا کرده بود. خیلی وقتها با تفکر به این که با مادرش داره سکس میکنه خودارضایی میکرد. خیلی وقتها توی رویاهاش خواب میدید که داره با مادرش سکس میکنه و این در حالی بود که همزمان از مادرش نفرت هم داشت. البته یه چیز خیلی مهمترم راجبش خیال پردازی میکرد.
کشتن مادرش. گری از همون دوران نوجوانی تمام مدت به این فکر میکرد که اگر من مامانمو بکشم چطوری میشه، یا خیال میکرد که مثلا من با فلان وسیله رفتم دارم مادرم رو میکشم یا کشتم. میدونید این صحنه ها رو واسه خودش میساخت. گری تو همون دوران نوجوانی دچار اختلال دیسلکسیک میشه. حالا چیه؟ نوعی اختلال یادگیریه که به نحوه پردازش زبان نوشتار و گاهی گفتار افراد تأثیر میذاره. یعنی چی؟ خیلی وقتها آدم‌ها نمیتونن درست صحبت کنن، یا توی یادگیری خوندن و نوشتن به مشکل میخورن، توی زدن حرفهای ساده به مشکل میخورن، همیشه لکنت ندارن اما یه جاهای یهو لکنت زبون میگیرن. به خاطر این مشکل 1 سال از درس عقب میمونه. زمانی که 16 سالش بود اولین کار جنایتکارانش رو انجام میده، اولین ساین‌های مشکل دار بودنش رو نشون میده به ما. اونم این بود که با یک پسر 6 ساله‌ای درگیر میشه و بهش چاقو میزنه. دقت کنید اینجا گری 16 سالشه و با یک بچه 6 ساله درگیر میشه. اون بچه رو صدا میکنه بیا تو جنگل، به یه بهانه‌ای میکشونتش توی جنگل و بعد با چاقو بارها و بارها به دنده ها و کبدش ضربه میزنه. وقتی که ازش میپرسن چرا این حمله رو کردی، میگه که همیشه دلم میخواست بدونم کشتن یه آدم چه حسی داره. من نمیدونم چجوری اینجا گری رو دستگیر نمیکنن، نمیدونم که چجوری نمیبرنش به یک مرکز خاصی، یا شاید هم بردن در منابع این موضوع ذکر نشده، حداقل تا اون حدی که من تحقیق کردم. اما خب چیزی که ما میدونیم اینه که گری بعد از این حمله داره به زندگیش ادامه میده. حتی میگفتن توی دوران دبیرستان ضریب پوشیش پایین‌تر از حد معمول بود. گری توی سال 1969 از دبیرستان فارغ التحصیل میشه و با دوست دختر دبیرستانی خودش، در حالی که 19 سالشون بود، اسم این دوست دخترش کلودیا بود، ازدواج میکنن. بعد از این ازدواج میره ملحق میشه به آرمی، به نیروی دریایی، و میفرستنش به ویتنام. توی کشتی خدمت میکنه، شاهد جنگ میشه، اما متاسفانه از جنگ زنده میاد بیرون. میگم متاسفانه چون شاید اگر تو جنگ میمرد انقدر جونهای مختلف رو در طی این پرونده توی این دنیا نمیگرفت. گری تمام مدتی که از همسرش دور بود و در حالا خدمت توی آرمی بود، تمام مدت توی اوقات فراغتش میرفت سراغ سکس ورکرها، با اونا سکس میکرد و انقدر این کار رو انجام میده، انقدر با سکس ورکرهای مختلف ارتباط جنسی برقرار میکنه که در نهایت به سوزاک مبتلا میشه. اما خیلی جالب بود که از سکس ورکرها عصبانی بود، از دست اونا ناراحت بود. میگفت ببینید پدر من راست میگفته، ببینید شماها آسیب زننده اید. و باز دوباره چند روز بعدش میرفت سراغ یک سکس ورکر دیگه. به هر حال زندگیش هم با کلودیا خیلی طول نمیکشه و بعد از 1 سال از هم جدا میشن. گری همیشه از نظر دوستا و اطرافیان و خانواده شخص خیلی فرندلی بود، اما یه مقدار هم فریک. یکی از همسرهاش، یعنی همسر بعدیش، میگه که یک بار من و گری با هم بحثمون شد و توی این بحث تلاش داشت که من رو خفه کنه. گری توی ازدواج دومش خیلی هم مذهبی شد، مذهبی بیش از حد، یعنی از اون ور بوم افتاده بود. خونه به خونه میرفت، هر روز تبلیغ مسیحیت میکرد، انجیل دستش میگرفت، بلند توی کوچه و خیابون فریاد میزد، توی محل کار، توی خونه، هر کسی رو میدید میگفت باید شماها هم انجیل بخونید، باید کلیسا برید. و خیلی تلاش داشت که همسرش رو، یعنی دعوا میکرد، حتی خیلی وقتها تنبیه فیزیکی، که تو باید به مسیحیت رو بیاری، تو باید بیشتر بری کلیسا. و باورش هم این بود که اینها تعالیم سختیه که یک کشیش روی بقیه انجام میده. میدونید مثلا خودشو کشیش میدونست. تمام زنانی که توی زندگی گری بودن میگفتن که اون یک اشتهای جنسی سیری ناپذیری داره، هیچ وقت از سکس خسته نمیشه و این اشتهایی که میگیم یه حالت بیمارگونه، همیشه دلش میخواست در همه شرایط سکس داشته باشه. تمام همسرهای سابقش، تمام دوست دخترهای سابقش میگفتن که اون
چندین و چند بار در طول روز از ما تقاضای رابطه جنسی داشت. اگر که به حرفش گوش نمیدادیم، اگر که باهاش سکس نمیکردیم، عصبانی میشد و تهدیدمون میکرد که پس من میرم دنبال یک پارتنر جنسی دیگه، و یا خیلی وقتا تهدیدم نمیکرد، واقعا میرفت اون کار رو میکرد. یکی دیگه از چیزهای عجیبی که گری خیلی دوست داشت انجام بده و همیشه از پارتنرهای قبلیش تقاضا میکرد این بود که دوست داشت دستشون رو بگیره ببره توی مکانهای عمومی مثل جنگل یا هر جایی که مکان عمومی حساب میشه اونجا بره باهاشون سکس کنه. خود گری بعدها توی اعترافاتش میگه که ارتباطی که من با کارگرهای جنسی داشتم ترکیبی از عشق و نفرت بود. خودش میگه من نمیتونستم لحظه زندگیم رو بدون سکس کردن با کارگرهای جنسی بگذرونم، اما در عین حال ازشون متنفر بودم. منشأ این تنفر هم پدرش بود که از همون دوران کودکی یک سره روی ذهن بچه‌هاش کار میکرد که تمام مشکلات دنیا سکس ورکرها هستن و سکس ورکر بودن گناه کبیر است و اینجور حرفا. اما در کنار تمام این نفرتی که گری داشت، یک حس نیازمندی شدیدی هم به این سکس ورکرها داشت، یک اعتیاد خیلی زیادی داشت به سکس کردن با روسپی‌ها که نمیتونست کاریش کنه. البته در رابطه با این نوع ارتباطش با سکس ورکرها خیلی حرفهای متفاوتی میزنه، ضد و نقیض زیاده. مثلا یه جا میگه که من از روسپی‌ها متنفرم و به این دلیل میکشتمشون که دوست نداشتم بابت رابطه جنسی بهشون پول بدم. برای چی باید بهشون پول بدم؟ بعد دوباره مثلا یه جای دیگه میگه که من به این دلیل میکشتمشون به خاطر اینکه میدونستم در مسیحیت گفته شده که چنین ارتباطی گناهه و من اونا رو میکشتم که مرتکب گناه نشده باشم. میدونید خیلی حرفاش واقعا عجیب بود. یعنی تو مسیحیت قتل اوکیه؟ این رو هم بگم گری خیلی بین اعتقادات مذهبی که داشت و اون میل شدیدی که دوست داشت با سکس ورکرها سکس کنه گیر کرده بود. به معنای واقعی گیر کرده بود. یه وقتا میدونید هی سویچ میکرد. یه وقتا یهو میشد اون مرد مذهبی که انجیل دستش گرفته و داره توبه میکنه و همه رو داره به مسیحیت تشویق میکنه. یه وقتای دیگه میشد اون مردی که دوست داره یهو همزمان مثلا با 2 تا سکس ورکر تریسام انجام بده. گری حتی با همسر دومش مارسیا هم صاحب یک پسر میشه. موقع دستگیری داشت توی یک شرکت کامپیوتر کار میکرد، اما حالا راز وانت‌ها و کامیون‌های مختلفی که داشت و شاهدین مدام با ماشین‌های مختلف دیده بودنش چی بود؟ گری نقاش ماشین بود. 30 سال توی این کار بود و به واسطه همین رنگ کردن وانت و کامیون ماشین‌های مختلفی توی دستش بود. با همونها هم میرفت روسپی‌ها رو برمی داشت، با همونها هم میرفت قتل انجام میداد. وقتی گری رو دستگیر میکنن ادعای بیگناهی میکنه که خب واقعا خیلی خنده داره. گری میفهمه با توجه به این همه قتلی که انجام داده احتمال زیاد مجازات اعدام براش در نظر گرفته میشه. پس تصمیم میگیره که در نهایت اعتراف کنه به امید اینکه حالا اعدام رو فقط بهش ندن. گری الان 54 سالشه. ما توی سال 2003 هستیم. به قتل 49 زن اعتراف میکنه و میگه در ازاش 48 سال حبس ابد به من بدید بدون امکان آزادی مشروط. اوکی باشه. دوست داری هر شبم برات مکدونالد و برگر کینگ بیاریم؟ در جریان این معامله‌ای که گری با پلیس کرده بود، یعنی درخواست کرده بود، خانواده های قربانی‌ها خیلی خشمگین میشن. حقم دارن. تو این همه آدم رو کشتی، بعد 48 سال زندان حبس بگیری. میگفتن اگر مردی که از روی عمد نزدیک 50 تا زن رو، تازه اگر این عدد رو درست گفته باشه که ما میدونیم بیشتر از ایناست، نزدیک به 50 تا زن رو به قتل رسونده مجازات اعدام دریافت نمیکنه، پس چه کسی واجد شرایط مجازات اعدامه؟ و اما برسیم به دلیل اصلی که من این پرونده رو انتخاب کردم تا براتون کاور کنم. دلیل اصلیش در کل که داستانش برای من واقعا جالب بود، این همه که پلیس دنبال قاتل بود و چیزهایی که تا اینجا تعریف کردم، اما اصلی ترین دلیلش رو میخوام بهتون بگم. دیدگاه و طرز تفکر عجیب و نفرت انگیزی که گری به جنس زن داره، به سکس ورکرها داره، و بگم بیشتر به جنس زن درست تره چون بحثش فقط سکس ورکرها نیست. ما قاتلینی رو دیدیم
که فقط میافتن دنبال متاسفانه سکس ورکرها و به زنهای دیگه تو زندگیشون احترام میذارن. گری اینطوری نبود. گری کلا جنس زن رو بد میدونست. ببینید من جای دیگه هم اشاره کردم، گری یک دوگانگی داشت. از یه طرف خیلی مذهبی بود، انجیل دستش بود و باور داشت که سکس ورکرها تمام مشکلات دنیا رو به وجود آوردن. از یه طرف دیگه هم یکی از پروپا قرص‌ترین مشتریهای سکس ورکرها بود. وقتی اون کاراگاه راجع به گری تحقیق کرد، سکس ورکری نبود که گری رو نشناسه، سکس ورکری نبود که با گری حداقل یک بار نرفته باشه و سکس نکرده باشه. این آدم یک اعتیاد خیلی شدیدی داشت. اما حالا دیدگاهش روی زنا چی بود؟ من پیشاپیش بابت زدن این حرفا واقعا عذرخواهی میکنم. من 80% مخاطبین چنل یوتیوبم خانم ها هستن و خیلی ناراحتم که مجبورم این حرفا رو بزنم، اما اینها واقعیت هاییه که یه زمانی بوده یا ما هنوز هم تو ذهن بعضی ها میبینیم و باید راجبش صحبت شه. پیشاپیش ببخشید اگر من این کلمات رو مجبورم تکرار کنم. گری میگفت اینقدر زنها موجودات آشغال و بی‌ارزشی هستن که من لزومی نداشت حتی اسم خیلی از مقتولینم رو بدونم و ازشون بپرسم. یعنی این آدم حتی نمیدونست که مقتولینش چه اسمهایی دارن، چه سنی دارن. از نظرش زنان حتی ارزش این رو نداشتن که کوچکترین سوالی رو ازشون بپرسه. زنان رو فقط گوشت و پوست و استخون میدید که بعد از ارضا شدن جنسیش باید به قتل برسن. خودش قربانیاشو با افتخار زنان یک بار مصرف صدا میکرد. خیلی ناراحت کننده است. میگه که من بعضیاشون رو توی اماکن پابلیک میکشتم، بعضیاشون رو توی خونم میکشتم، بعضیاشون رو توی همون ونها و کامیونها و وانتهایی که زیر پام بود میکشتم. خیلی وقتها اجسادی که پلیس پیدا کرده بود همونجا تو همون محل من به اون زن تجاوز کرده بودم و بعد به قتل رسونده بودم. خیلی وقتها جسد رو از یه جا به یه جای دیگه ای منتقل کرده بودم. میگه من روسپی ها رو به عنوان قربانیام انتخاب میکردم چون از همه بیشتر توی زنا از روسپی ها متنفر بودم و اصلا دلم نمیخواست برای رابطه جنسی باهاشون پول پرداخت کنم. یک دلیل دیگه هم داشت که روسپی ها رو انتخاب میکردم، اونم این که خیلی راحت میتونستن همراه من بیان، قربانی های راحتی بودن. میدونستم که بلافاصله بعد از اینکه مفقود بشن کسی دنبالشون نمیگرده، گزارش مفقودیشون داده نمیشه و ممکنه اصلا هرگز گزارش داده نشه برای گم شدنشون. روسپی ها رو انتخاب میکردم چون میدونستم هر تعدادی که دلم بخواد میتونم بکشم و هرگز هم دستگیر نمیشم. در رابطه با محلهای مختلفی که مقتولین رو رها میکرد ازش میپرسن. خب یکیشو که ما در طی پرونده حدس زدیم و راجبش صحبت کردیم. دلیلی که خیلی از مقتولینش رو توی آشغالها رها میکرد همون چیزی بود که ما هم حدس زدیم. میگفتش که زنها زباله بیش نیستن و در نهایت هم باید به همون زباله ها بپیوندن. برای همین جسد یا استخونهاشون رو اونجا رها میکرد. در رابطه با اینکه یه زمانی خیلی از این قربانی ها رو بین جاده ها و لای بوته ها مینداخت سوال میپرسن و میگه که من دوست داشتم قربانی هام رو جایی بذارم که وقتی توی اون جاده ها دارم عبور میکنم رد میشم این توی ذهنم بیاد که ببین من فلان تا زن رو کشتم. میدونید دوست داشت با رانندگی کردن توی اون جاده ها، توی اون مسیرها براش خاطراتش دوباره بازسازی بشه. رفتار خیلی معمولی از قاتل‌های زنجیره‌ای که دوست دارن، علاقه دارن تا تجربه قتلشون رو مجدد برای خودشون زنده کنن. حالا بعضی از قاتل‌های زنجیره‌ای اجساد رو نگه می‌دارن، بعضی از قاتل‌های زنجیره‌ای غنایم نگه می‌دارن، بعضی‌ها هم مثل گری توی یک لوکیشن‌های اجساد رو رها می‌کنن که وقتی از اون لوکیشن‌ها زیاد عبور می‌کنن با دیدن خیابون، با دیدن خوشه‌ها یاد قتل‌هاشون براشون زنده شه. اما پلیس معتقد بود که گری زنهای خیلی بیشتری رو به قتل رسونده و حالا فقط داره به این تعداد اعتراف میکنه. حالا چرا؟ ببینید از سال 82 تا 84 گری خیلی پرکار بود، خیلی قتل انجام داد و پرونده های مفقودی هم خیلی زیاد بود. از 84 تا 90 دوباره روند قتل‌هاش یک مقدار کم شد، روند پرونده های مفقودی هم کم شد. اینا خیلی با هم همخوانی داشتن که اینجا پلیس اشتباه میکنه، به خودش فکر میکنه خب اوکی شاید
این آدم، این قاتل قتل‌هاش رو متوقف کرده. از سال 90 تا 98 مجدد گری پرکارتر شد. نه به اندازه سال 82 تا 84، اما از 84 تا 90 خیلی بیشتر پرکارتر بوده نسبت به 84 تا 90. و من فکر میکنم خودش این حرفو نزده، این حدس منه. دلیلش اینه که ما دیگه توی سال 98 و 99 و 2000 و اینا خب تکنولوژی داره پیشرفته تر میشه و گری هم آدم احمقی نیست. درسته بهش گفته بودن تو دبیرستان ضریب هوشش پایین بوده، ولی من نمیدونم چقدر این حرف صحت داره. چیزی که ما داریم میبینیم قاتلیه که خیلی باهوشه، اتفاقا میدونسته که الان دیگه همه چیز پیشرفت کرده، سیستم های پلیس پیشرفت کرده، تکنولوژی اومده، دی ان ای اومده، اینجوریه اونجوریه و امکان داره که سریعتر دستگیر شه، پس قتل‌هاشو کم کرده. اما این باور برای پلیس به وجود اومده بود که گری استاپ کرده خیلی غلطه. یک نگاه خیلی کوتاه به قاتل‌های زنجیره‌ای اگر ما بندازیم میبینیم که قتل‌هاشون رو کم و زیاد کردن، ولی هرگز استاپ نکردن تا زمانی که گیر افتادن یا حالا بر اثر یک اتفاقی جونشون رو از دست دادن، مثلا خودکشی کردن یا توی یک سانحه‌ای پلیس مجبور شده بهشون شلیک کنه که موارد واقعا خیلی نادریه. اما تا قبل از لحظه دستگیریشون قاتل‌های زنجیره‌ای همیشه در تلاش بودن که قتل‌هاشون رو نگه دارن. یه دوره‌ای شاید متوقف کردن اما دائمی نبوده. مجدد شروع کردن به انجام قتل‌هاشون. حالا یه چیز جالب راجع به همسرش میخوام بهتون بگم. وقتی که یک قاتل زنجیره‌ای دستگیر میشه، عموم مردم باورشون اینه خب این آدمی که قاتل زنجیره‌ای زنان رو کتک میزنه، بهشون تجاوز میکنه، اینقدر وحشیانه به قتل میرسونتشون، پس چطوریه که همسرش نفهمیده؟ همسرش باید میدونست. و همسر گری هم اینطوری بود که تا لحظه آخری که داشتن با گری بازجویی میکردن میگفتش که نه، این قتل ها کار گری نیست، گری یک قاتل زنجیره‌ای نیست و شما دارید اشتباه میکنید. پس داستان چیه؟ بر اساس باور اکثر آدم ها که فکر میکنن قاتل های زنجیره‌ای با پارتنراشون هم خیلی افتضاح رفتار میکنن، به اونها هم خشونت نشون میدن، اینطوری نیست. اکثر مواقع اینطوری نیست. نمیگم همیشه، اما اکثر مواقع اینطوری نیست. گری برای همسرش یک جنتلمن کاملا دلسوز و مهربون بود و هیچ کدوم از این علائم افتضاحش رو به یه سری از پارتنرهای قبلیش نشون داده بوده. من منظورم این همسریشه که الان سالهای ساله دارن با هم زندگی میکنن. همون همسرش که خیلی ریلکس به کاراگاه گفته بود آره یه وقتا میره توی این محوطه هایی که آشغالا هستن مثلا راه میره پیاده روی میکنه. ببینید یعنی انقدر برای این زن همه چیز نرمال بود که با خودش نگفته بود برای چی شوهر من باید بره توی محوطه های آشغال، بوش خوبه، مثلا بوی آشغال برای پیاده روی خوبه. با خودش این فکر رو نکرده بود. انقدر که گری نقش بازی کرده بود، انقدر که گری قایم کرده بود اون هویت شیطانی خودش رو. آمار دقیقی وجود نداره که افراد سایکوپت دقیقاً چقدر رو میارن به قتل. یعنی اینطوری نیست که حتما هر کسی که سایکوپت هست قاتل هم باشه و اگر قاتل 100% بشه قاتل زنجیره‌ای. اما یک چیزی در رابطه با سایکوپت ها تقریبا میشه گفت یکسانه، اونم این که خیلی خوب بلدن گاهی اوقات اطرافیانشون رو فریب بدن. ما گری رو داریم که قشنگ مشخص سایکوپته، قشنگ مشخص یک دوگانگی داره بین مذهب و سکس گیر کرده، دو تا چیزی که کاملا تضاد هم دیگه‌ان. گری که توی دوران نوجوانیش گفتن ضریب هوشیش پایینه، اما چطور توی خیابون ضریب هوشیش پایین نیست؟ چطور وقتی میخواد قتل‌هاشو انجام بده ضریب هوشیش پایین نیست؟ چطور انقدر قشنگ تونست این همه سال از دست پلیس فرار کنه و در آخر هم دی ان ای مچش رو گرفت؟ یعنی ببینید اگر که نمونه برداری نمی کردن، اگر دی ان ای نیومده بود، تکنولوژی دی ان ای نیومده بود، گری هرگز دستگیر نمی شد. میدونید در انتها چی میخوام بهتون بگم؟ برعکس یک تصور کلیشه‌ای که از قاتل‌های سریالی وجود داره که آخه قاتل‌های سریالی آدمای تنهایی هستن که توی یک اتاقی تاریکی چپیدن و دور از روابط اجتماعی و عاطفی هستن، خیر. اتفاقاً اگر که فن قاتل‌های سریالی باشید و در رابطه‌شون بیشتر مطالعه کرده باشید، میبینید که بیشترشون
یا ازدواج کرده بودن، متأهل بودن، یا در یک رابطه متعهد بودن به یک شخصی و یک زندگی خیلی نرمالی رو داشتن. تعداد کمیشون خیلی منزوی بودن و از همون ابتدا رفتارشون عجیب غریب بود برای آدم‌ها. بریم سراغ گری که دستگیر شده. گری توی یکی از زندان‌های بسیار امنیتی بود تا دادگاه‌هاش شروع شد. حکمی که بهش دادن، یه 48 سال که گرفته بود در ازای همکاری با پلیس و اعتراف کردن دیگه. یک حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط برای تمام جانهایی که گرفته و همینطور برای هر یک از 48 قربانی به 10 سال حکم هم محکوم شد. یعنی رو هم رفته 480 سال. جمعاً چی شد؟ یک حبس ابد به علاوه 528 سال زندان بدون زدن آزادی مشروط. نکته دردناک توی این پرونده این بود که تا سالها بعد همچنان پلیس جسد پیدا می‌کرد و میدونست که این اجساد کار گریه. قبل از اینکه گیر بیفته این اجساد رو این ور اون ور رها کرده بود و حالا پلیس بعدها داشت اجساد رو پیدا می‌کرد. یعنی تا اینجا اون 71 قتل انجام داده به اعتراف خودش. این جسدها رو پلیس پیدا می‌کرد، می‌برد بهش میگفت اینم کار توئه، میگفت آره و مشخصات و اطلاعاتی به پلیس میداد که پلیس به هیچکی نگفته بود و فقط شخص قاتل میدونست. گری جلوی رسانه‌ها با افتخار میگه که من پرکارترین قاتل زنجیره‌ای آمریکا هستم، انگار که مثلا داره راجع به یک کشف تاریخی صحبت میکنه. در رابطه با قربانیان گری هم هیچ کدوم از نژاد یا قومیت خاصی نبودن، اما همشون از نظر مالی فقیر بودن، به جز 3 نفر از اونا همشون زنان و دختران جوان 14 تا 26 ساله بودن که به خاطر شرایط سخت و آسیب زننده زندگیشون بیشترشون داشتن به عنوان سکس ورکر کار میکردن و یا از خونه فرار کرده بودن. من فکر میکنم اون 3 تا قربانی گری، یکیشون رو که گفتیم خب اولین قربانیش بود، هنوز برای خودش الگو درست نکرده بود. اون 2 تا قربانی دیگر رو هم که سکس ورکر نبودن و باز شده بودن قربانی گری، من فکر میکنم گری اشتباه کرده بوده. توی اون خیابون داشتن رد میشدن، فکر کرده سکس ورکرن و اینطوری رفته سراغشون. پرونده گری برای من خیلی عجیب بود چون بسیار پرونده پیچیده‌ای بود. قاتلی که باعث شد پلیس 10 مظنون داشته باشه و حسابی پلیس ها رو بازی داد. قاتلی که پلیس بارها تا دم دستگیریش رفت اما نفهمید که این آدم همون قاتل ترسناک رودخونه سبزه. بارها در کنار سکس ورکرها دیده شده بود اما پلیس توجهی نمی کرد به این الگوی واضح. با وجود کمک‌های 3 تا قاتل سریالی دیگه از جمله تد باندی نتونستن دستگیرش کنن تا اینکه در آخر علم دی ان ای به داد حل این پرونده رسید. قاتلی که توی تمام مصاحبه‌هاش، توی تمام لحظه‌های دادگاهش ذره‌ای لحظه‌ای از قتل‌هاش پشیمون نبود و هر کلمه‌ای که از دهنش بیرون میومد مردم و زنان رو از خودش بیشتر و بیشتر متنفر میکرد. میگفت که من با کشتن روسپی‌ها بهشون لطف کردم، شما نمیتونید روسپی‌ها رو کنترل کنید، من میتونم. منظورش این بود با کشتنشون من دارم کنترلشون میکنم. و جمله معروفش که میگفت من روسپی‌ها رو مورد هدف قرار میدادم چون میدونستم هر تعداد که بخوام میتونم بکشم و دستگیر نمیشم. روش به دام انداختن قربانی‌هاش همینطوری بود که یه سکس ورکر رو که توی مثلا یک بزرگ راهی داشت راه میرفت یا توی یک خیابون خلوتی داشت راه میرفت مورد هدف قرار میداد، از دور تماشاش میکرد، بعد میرفت کنارشون بهشون پیشنهاد رانندگی کردن، یعنی تا یک مسیری برسونتشون رو میداد و برای اینکه احساس امنیت توشون به وجود بیاره شناسنامه یا عکس پسرش رو هم بهشون نشون میداد. ببینید یعنی چقدر این آدم، من نمیدونم چی بهش بگم. بعد برای داشتن رابطه جنسی بهشون پیشنهاد میداد، پول زیاد میگفت، پولی که هرگز به هیچ کدومشون پرداخت نکرده بود، میبردشون به یک جای خلوت. در نهایت اون زن رو از پشت خفه میکرد که در رابطه با این خفگیش هم یه جا توی دادگاهش خیلی با افتخار میگه خفگی کاریه که من انجام میدم همیشه و واقعا هم توش مهارت دارم. بعدش هم که این زنها رو به قتل میرسوند ما میدونیم با اجسادش چه کارهایی میکرد و در طول پرونده بررسی کردیم. درسته که گری به اسم قاتل رودخونه سبز معروف شد اما ما در طی پرونده دیدیم
اتفاقا خیلی از رودخونه سبز که اول کیس بهتون گفتم استفاده نمی‌کرد برای رها کردن اجساد. حالا داستان از چه قرار بوده؟ چون جسدهای اولی که در رابطه با قتل‌های گری پیدا شد توی اون رودخونه اومد، تصور مردم اینطوری بود که یک قاتل زنجیره‌ای آدم‌ها رو، زن‌ها رو در واقع میکشه و ولشون میکنه توی این رودخونه سبز، توی این رود سبز. اما اینجوری نبود. گری اینا رو اطراف خوشه ها رها کرده بود و بر اساس جریان آب، حالا باد اومده، آب اومده، هر جوری بوده، این اجساد راهی رودخونه شده بودن. از ابتدا هیچ وقت هدفش رودخونه نبوده. ما دیدیم که در طی پرونده بیشتر مواقع اجساد رو توی خوشه های جاده ها و نقاط مختلف میذاشت که بتونه از کنارشون رد شه و یادآوری قتل ها براش به وجود بیاد. اما خب این اسم روش موند، این لقب روش موند. یه جا حتی دوباره توی دادگاهش یک حرف عجیبی میزنه، سخن بزرگان. این حرفای معروفیه که من به شماها میگم. میگه که من این کارا رو انجام دادم چون میخواستم تمام زنانی که کشتم رو دنبال کنم، اطرافم ببینم. من دوست داشتم کنار خوشه های اطراف شهر رانندگی کنم و به زنهایی که اینجاها رها کردم و جونشون رو گرفتم فکر کنم. توی یک اعتراف واقعا حال به همزن و پیچیده دیگه به پلیس میگه که بعضی وقتها به مکانهایی که جسدها رو رها کرده بود برمیگشت. وقتی میدید پلیس هنوز نتونسته اجساد رو پیدا کنه، میرفت با قربانیان مرده رابطه جنسی برقرار میکرد. بعدش اجساد رو دفن میکرد تا نتونه دوباره باهاشون رابطه جنسی داشته باشه. پس الان ما دلیل دفن کردن بعضی از اجساد رو فهمیدیم. یادتونه یه جای کاراگاهی گفت احتمالاً 2 قاتل زنجیره‌ای مشغول به کارن؟ خیر، اینطور نبود. فقط اینکه گری بعد از سکس کردن با اجساد خاکشون میکرد که دوباره نتونه بره سمتشون. من فکر میکنم باز همون حالت نفرت و علاقه‌ای که به این کار داره. ببینید گری از مادرش متنفر بود و از اون طرف راجبش فانتزی های جنسی داشت. گری از سکس ورکرها متنفر بود و از اون طرف مدام باهاشون میرفت که سکس کنه. باورهای مذهبیش میگفت نباید بری سراغ سکس ورکرها، اما میرفت سراغشون. از این طرف هم گری از این که با مرده ارتباط جنسی میخواد برقرار کنه حالش به هم میخورد، اما یک گرایشی هم داشت و دوست هم داشت که بره با مرده ها رابطه جنسی برقرار کنه. برای همین بعد از اینکه این کار رو میکرد، خاکشون میکرد، یه حالتی که خودشو گول بزنه، دسترسی اون جسد رو واسه خودش ببنده و نتونه دوباره بره سراغش. گری همچنان توی زندان 75 سالشه و قرار هم نیست هرگز آزاد شه. و مثل روال همیشگی چنل بریم تا لحظه‌ای راجع به قربانیان پروندهمون صحبت کنیم و تلاش کنیم که برای چند ثانیه یادشون رو زنده نگه داریم. توی این پرونده قربانی خیلی داشتیم. اونقدری که من بعضی از اسامی رو نتونستم به شما بگم، اونقدری که بعضی از اسامی هرگز فاش نشدن، همیشه گمنام موندن. زنانی که در زمان مرگ برای رسانه‌ها و پلیس چیزی بیش از آمار یا تیتر خبری نبودن، اما هر کدوم از این قربانی‌ها مادر، دختر، خواهر، دوست و عزیز افرادی بودن در این دنیا. کسایی که اونا رو دوست داشتن و بابت از دست دادنشون همیشه ناراحت بودن. هر کدوم از این زنا داستان، رویاها و آرزوهای خاص خودشون رو داشتن. این زنا سزاوار این نبودن که زندگیشون به طرز وحشیانه‌ای به دست یک هیولا کوتاه شه. هیچ کس سزاوار مرگ به این شکل وحشتناک نیست. یادشون زنده و گرامی. پرونده قتل‌های زنجیره‌ای گری ریچوی به اتمام رسید و ممنونم که تا اینجا با من همراه بودید. خیلی باحالید، میدونید خودتون. بی‌صبرانه منتظر خوندن کامنتاتون هستم. این پرونده جالبی بود برای من به خاطر آپ و داون شدن توی تحقیقات پلیس و مدل کرایم سین و حالا خیلی مسائل دیگه که با هم بررسی کردیم. پس مثل همیشه کامنت های جذاب شما رو میام تا بخونم. یادتون باشه اگر فراموش کردید پرونده رو لایک کنید. همین الان 1 ثانیه لایک شما من رو خیلی خوشحال میکنه. و اگر هنوز چنل رو سابسکرایب نکردید و داستان امروز رو دوست داشتید، چرا که نه، سابسکرایب کنید. جمعمون هرچی بزرگتر باشه با صفاتره.
مراقب خودتون باشید تا پرونده بعدی. بدرود.